زن داداش، ببین قدش خوب شده. با دقت به ژاکت دستبافت توی دستش نگاه کردم. به زور قد 2 کف دست میشد. ناخودآگاه لبام کش اومد. خیلی قشنگ شده. سوق زده ژاکتو به لباش چسبون. عمه فداش بشه. کاش بیا زودتر تا خودم. با صدای داد و فریاد عمه منیژه حرفشو نصف نیمه رها کرد و ژاکتو گوشه اتاق انداخت و دوید سمت اتاق جواهر. وحشت زده دویدم دنبال منیژه و با دیدن جواهری که دراز به دراز کف اتاق افتاده بود بند دلم پاره شد. عمه رنگ به رخ نداشت و همایون دستباچه دور خودش میچرخید. لبمو به دندون گرفتم و سعی کردم ترس به ذهنم غلبه نکنه. کنارش زانو زدم و همونجور که طبیب پورمسلم یادمون داده بود نفسش رو گرفتم. کند بود، ولی نه اونقدری که آدمو زیادی بترسونه. دوستای عزیز و مهربونم، سحر هستم، راوی داستان‌های جذاب عاشقانه. ممنون میشم با لایک کردن و به اشتراک گذاشتن ویدیوها به ما انرژی بدید. هر زده برگشتم سمت منیژه که تو آسونه در وایساده بود و گریه میکرد. یالا منیژه، یه لیوان آبغن بیار. منیژه که این برق و باد دوید و رفت، چش دوختم به صورت نگران همایون که با دقت به هم نگاه میکرد. چرا وایسادی؟ بیا یکم پاهاش رو بگیر بالا. بی حرف کاری که گفتم رو کرد. اما انگار که بالا سر جنازه کفن پوش شده نشسته بود، شیون و زاری میکرد. کلافه نگاش کردم. عمه، تو رو خدا یکم آرومتر. بذار ببینم دارم چی کار میکنم. با تشر همایون عمه ساکت شد و من لیوان آب قندی که منیژه تا خرخره پرش کرده بود و به لبای جواهر نزدیک کردم. موجه‌های مشکی ردیف شدهش که لرزید، نفس آسوده‌ای کشیدم و دستمو زیر سرش گذاشتم. کمی طول کشید که حالش سر جاش بیاد و درک کنه چه اتفاقی واسش افتاده. عمه که چشمای باز جواهر رو دید، ذوق زده کنارش نشست و اشکاشو پاک کرد. دختر، جون به سرمون کردی. هیچ معلومه چت شد؟ هی من به این همایون خیر ندیده میگم بوی نفت پیچیده تو خونه. ول کن. این فصل نمیشه که. گوشم به حرفای عمه بود و چشمم به رنگ پریده جواهر و سیاه چاله زیر چشماش. دستای سردش رو تو دستم گرفتم. جواهر، رو به راهی؟ خجالت زده نگاهی به پاهاش که تو دست همایون بود انداخت و سر تکون داد. بله خانم جون، نمیدونم چم شد. بغض پنهون شده تو گلوم رو به زور قورت دادم و سعی کردم صدام نلرزه. یادت میاد آخرین بار کی عادت شدی؟ گیج و من نگام کرد. عادت ماهانه جواهر جان، یادت میاد؟ خجل لبشو به دندون گرفت. یادم نمیاد تهمین خانم جون. عمه هول زده پرید میونه کلومش. یعنی چی که یادم نمیاد؟ یه زن باید تاریخش رو حفظ باشه. یکم به خودت فشار بیار. فکر کن ببین کی شدی. جواهر که معلوم بود از لحن تند عمه و حضور همایون معصب شده، مظلوم نگام کرد. فکر کنم ماه پیش بود خانم جون. وقتی با این حرف جواهر عمه ذوق زده صورتش رو به سقف گرفت و از خدا خواهش کرد که همونی باشه که بهش فکر میکنه، به زور نگاهمو میخه زمین کردم که مبادا سر بخوره سمت همایون و ببینم چشاش ستاره بارون شده. به هر سختی بود خودمو جمع جور کردم. باید ببریمش شفاخونه تا مطمئن بشیم. عمه هول زده از جاش بلند شد. من و همایون میبریمش، تو برو یه حلیم بار بذار که برگشتیم بخوره جون بگیره. رو به عمه سری تکون دادم و پاتوند کردم سمت مطبخ. حال عجیبی داشتم. نه که بگم حسادت میکردم با آبستن شدن جواهر. نه اصلا. ولی اینکه اون به این سرعت و تو این سن کم آبستن شده بود، مهر تأییدی بود پای کور بودن اجاق دلم. گوشه مطبخ نشستم و زانوهامو بغل گرفتم. یعنی چی میشد خدا دامن منو هم سبز میکرد تا زندگیم اینطور سیاه نمیشد؟ مگه من چه گناهی کرده بودم؟ تهمینه جان، اینجایی؟ غم زده از صورت خیسم تو خودم مچاله شدم تا همایون نبینه و نفهمه چیا تو دلم میگذره. با صدای داد عمه که از تو ایوون میومد، همایون بی خیال من شد. وراشو کج کرد و ستایی رفتن شفاخونه. صدای خانم جون یه بند تو گوشم چرخ میخورد. زنی که آبستن نمیشه، این صندوقچه بیدر، به هیچ دردی نمیخوره. خونه غرق سکوت بود که از مطبخ دل کندم. ژاکت دستبافتی که منیژه واسه نوزاد خیالی آماده کرده بود، گوشه سالن افتاده بود و دونه‌های انار ریخته شده روی فرش برق می‌زدن. چرا حالم این همه خراب بود؟ مگه نه اینکه من جواهر رو واسه همین کار آورده بودم؟ من خودم مطمئن بودم عیب از منه. واسه همینم قبول کردم سرم هوو بیا تا عیبمو بپوشونه. پس چرا حالا اینجوری خودمو باخته بودم؟ به قول مادرم با تقدیر که نمیشه جنگید آخه. تقدیر که آدم نیست که پاشنه آشیل داشته باشه و بتونی نشونش رو بگیری و زمین گیرش کنی و ببری ازش. تقدیر پیشونی نوشته خداست که هر کاری هم بکنی تهش همونی میشه که خودش میخواد. دونه های اناری که زیر پاهای هول زده عمله شده بود رو جمع کردم و ژاکتو تو بغلم گرفته بودم.
اینکه منیژه اینجوری این ژاکتی که اینقدر واسش عزیز بود و ول کرده بود گوشه سالن و به خلوتش پناه برده بود، یعنی اونم حال خوشی نداشت. هوا تاریک شده بود و بوی گندم و گوشت له شده توی کل خونه پیچیده بود که با صدای اتومبیل همایون قلبم شروع کرد تندتر زدن. چراغ سالن رو روشن کردم و شوختم به در که از راه برسن. حتی اگه جعبه شیرینی بزرگ تو دستای همایون نبود، از لپای گل انداخته جواهر و چشمای ذوق زده عمه و دست گره شدش دور بازوی جواهر میشد فهمید چه خبره. لبامو به سختی کش دادم و فاصله‌مو باهاشون کم کردم. مبارکت باشه. عمه فارغ از غم دنیا گونمو بوسید و گوشه یه جعبه شیرینی رو پاره کرد و یه دونه شیرینی در آورد و جلوی دهنم گرفت. مبارک خودت باشه خانم بزرگ. سعی می‌کردم نگاهمو از نگاه خیره همایون بدزدم و باهاش چش تو چش نشم. عمه همونجور که جواهر رو میکشون سمت مهمون خونه داد زد: هی منیژه، کجایی دختر؟ بجنب بیا، رخت خواب جواهر رو بیار بنداز تو مهمون خونه. وقتی خواستم پشت بند عمه راه بیفتم سمت مطبخ قدیمی، مچ دستم اسیر انگشتای همایون شد. ازش خجالت میکشیدم یا دلگیر بودم نمیدونم، ولی حسم جوری بود که دلم نمیخواست تو چشماش نگاه کنم. اصلا نمیتونستم. چونه لرزونم لای انگشتاش گرفت و سرمو کشوند بالا و سر زد تو مردمک چشمام. این بچه هر ستامونه. پوزخند زدم. باباش تویی، جواهرم که میزادش. من چی کارم این وسط؟ جدی نگام کرد. تو مادرشی، حتی بیشتر از جواهر. عسلی چشماش یه جور عجیبی بود، جوری که تا حالا ندیده بودم. بی حرف ازش فاصله گرفتم و چپیدم تو اتاقک بالای خونه. میدونستم وقتی من تو پناهگاه همزانوی غم بغل گرفتم، عمه بشقاب شیرینی دم خونه اهالی حیات میبره و با خبر پدر شدن همایون کامشون رو شیرین میکنه. چقدر اون لحظات دلم میخواست جای جواهر باشم، حتی با همون صورت سوخته و چشم نیمه باز و شال پیچیده شده دور صورتم. وقتی نبید زندگی تو دل جوونه میزنه، دیگه چه فرقی میکنه صورت زیبا داشته باشی یا نه؟ همیشه تو خیالم یه همچین روزی رو واسه خودم تصور میکردم. روزی که از ویار آبستنی جوونه توی وجودم دل و رودم تو هم پیچ بخوره و عمه نگران نگام کنه و همایون عین پروانه دورم بچرخه. دلم میخواست اون روز جای شفاخونه دست عمه رو بگیرم و ببرم پی همون طبیبی که دوتایی رفتیم و بی هوا آب پاکی رو ریخ رو سرم. دلم میخواست واسش پشتش نازو کنم و بگم بترس از خاموش کردن چراغ دل آدما. ولی حیف که همیشه اونجوری نمیشه که ما فکر و خیال میبافیم. گاهی درست همون لحظه که گیس بافت خیال تو چنگمونه و به بهترین شکل بافتیمش، دست تقدیر تیشه به ریشه ی گیس خیالمون میزنه و از بی خوبون قطعش میکنه. هرسی اشکامو پس زدم. از خودم و حال خرابم لجم گرفته بود. انصاف نبود به دختر بیچاره حسادت کنم و قصه بخورم. تا آخر شب در خونه باز بود و همه واسه تبریک به عمه و همایون میومدن و میرفتن جز خانم جون. دلم میخواست باور کنم که اون از قصه من دلش نیومده شادی کنه، یا شایدم از این زخمی که به خاطر زخم زبوناش به تن من نشسته خجالت میکشه. ولی نه. آخر شب که همایون برخلاف تمام پنجشنبه شبا که موعد موندنش کنار جواهر بود اومد سر وقتم، شوکه دستی به موهای شلختم کشیدم. اینجا اومدی چیکار؟ امشب پنجشنبه است. عمه میگه پنجشنبه های آخر ما خیلی خوش یمنه، باید پیش جواهر باشی. صدام که لرزید بی خیال باقی حرفم شدم. خدا رو شکر اتاق اونقدری روشن نبود که همایون بفهمه. چشمام شده قد یه دونه. بی حرف در و پشت سرش بست و کنارم نشست. صدای هر و کر عمه سویده و زنم و اختر از پایین می اومد. تو سکوت پرده زخیم پنجره رو کنار زد و من با دقت چشم دوختم به حرکت دستاش. آسمون آبی تیره بود و دونه‌های ریز برف روی زمین میشست. عین بچگیام سوخ کردم. برف میاد. اولین برف ساله. ذهنم پرکشید سمت حرفای شیرین و بی‌مثال مادرم که میگفت یه همچین شبایی اگه خدا در رحمتش رو به روی بنده های قد نشناسش باز کنه، حتما میخواد یه نشونه بهش بده. بی فکر لب زدم. برف نشونه برکته، نشونه پا قدم خیرش. همایون غم زده نگام کرد. تهمینه. هیچ میدونی چقدر دلم میخواست تو جای جواهر بودی. دلم میخواست بچم تو شکم زنی عین تو بزرگ بشه و خون تو رگاش باشه. چشماش که تو تاریکی برق زد فهمیدم نم اشک نشسته بهشون. زورکی لبامو به خنده باز کردم. از خدا که پنهون نیست، از تو چه پنهون؟ دل خودم هم همینو میخواست همایون. ولی خدا که قربونش برم انگار با من بازیش گرفته. سرش روی زانوهام گذاشت و من پشتم لرزید از حس و حال عجیبش. تهمینه. حس میکنم از تو ویرونه شدم. نمیدونی چه عذابیه بودن کنار کسی که هیچ حسی بهش نداری. من اصلا حسی به جواهر ندارم.
حتی گاهی شبا که دلتنگ تو میشم حس میکنم ازش متنفرم. لبمو به دندون گرفتم که مبادا صدای گریه هام بلند شه. ادامه داد: گاهی وقتا با خودم میگم کاش دست تو میگرفتم و میرفتیم از این خراب شده. گوره بابای هر کی و هر کاری میخواستم بکنن. بغضمو به زور خورد دادم. ولی من دوستش دارم همایون. جواهر از من و تو بدبختره. تو دوستش نداری تهمینه. فقط وجدانت درد گرفته واسش. خیال میکنی چون رفتی دستشو گرفتی و آوردیش اینجا وظیفت هر کاری واسش بکنی. ولی تو فقط بازیچه یه دست این دوتا زن شدی. عین عروسک خیمه شب بازی رقصوندن تو هر بلایی دلشون خواست سرمون آوردن. چونم لرزید. کسی منو مجبور به کاری نکرد همایون. من خودم خواستم. تلخ خندید و نگام کرد. آره خودت خواستی. درست میگی. اما حرفای خانم جون باهات کاری کرد که راضی بشی پیشنهاد مادرمو قبول کنی. همون جوری که حرفا و کاراش مادرمو به این کار واداشت. این زن تموم این بلاها رو سر ما آورد. حالا هم نشسته گوشه خونش رو با خیال راحت قلیونش رو چاق میکنه و به ریش هممون میخنده. ترسیده نگاش کردم. اما مهم اینه که تو داری پدر میشی. دونه مرواردی از گوشه چشمش چکید و من چشم رو هم گذاشتم که نبینم چقدر دلش درد داره. مهم اینه که من دارم پدر بچه‌ای میشم که به مادرش هیچ حسی ندارم. مهم اینه که عشقم، زنم، کسی که همه دنیای منه، کسی که یه عمر خاطرش رو میخواستم تو این 4 دیواری اشک میریزه و قصه میخوره. مهم اینه با استوانی تموم این اتفاقا وقتی شیرینی پدر شدنم میرسه دستش نیشخند میزنه و میگه در شأن من نیست مادر نتیجم یه زن بی اصل و نسب باشه. هرسی چشمامو باز کردم. همایون، خانم جون با این حرفش میخواد اعصاب عمه طلعتو به هم بریزه. میخواد دوباره آتیش به جون زندگیمون بندازه. خندید و دستمو که روی صورتش بود گرفت و بوسید. میدونم عزیز دلم، به خدا که میدونم. از اون شب بعد همایون با وجود غرغرای عمه برگشت و واسه همیشه مهمون اتاقم شد. به دستور عمه وسایل اتاق جواهر رو از مطبخ قدیمی به مهمون خونه منتقل کردیم. جواهر از وقتی فهمیده بود آبستن شده بیشتر از قبل از هم خجالت میکشید و رو میگرفت. جوری که خیلی کم پیش میومد با هم تنها بشیم و عین قبل هم صحبتی کنیم. اون روزا تنها امیدم دانشگاه رفتن و درس خوندن و وقت گذروندن با هم کلاسیان بود. آدمایی که هیچی از زندگیم نمیدونستن و خیال میکردن منم عین خودشون یه دختر جوونم که سرش پر از هوای طبیب شدن و آینده طلاییه. بعد از ظهر تو راه دانشگاه به خونه هر از چندگاهی پشت ویترین مغازه وای میستادم و زل میزدم به لباسای دونزادی سفیدی که قد یه بند انگشت بودن. جوری که جواهر ازم فاصله میگرفت باعث شده بود نتونم خودمو به اون بچه نزدیک حس کنم. یادم 2 ماهی از روزی که فهمیدیم جواهر آبستن شده میگذشت. بعد از چند روز درس خوندن و شب بیداری یه امتحان سخت و پشت سر گذاشتم و وسط حیاط دانشگاه دستامو از هم وا کردم و نفس عمیقی کشیدم و هوای سرد زمستون رو وارد ریه‌هام کردم. خانم ایران نژاد. شوکه برگشتم سمت صدا. همون مرد جوان خوش‌چهره خوش صحبت که حالا فهمیده بودم دانشجوی سال بالاییه. اجازه هست چند دقیقه وقتتون رو بگیرم؟ با اکراه نگاش کردم تا بفهمه میلی به هم صحبتی باهاش ندارم. ببخشید، شرمنده، وقت ندارم. وقتی بی معطلی رو همو کش کردم و پا تند کردم سمت دروازه دانشگاه، هنوز سنگینی نگاهش رو حس می‌کردم. شاید به ظاهر دختر جوان 18 ساله به نظر می‌رسیدم، ولی تو وجودم زنی نشسته بود که در آستانه 40 سالگی بود. اون روز دلمو به دریا زدم و یه بسته لباس نوزادی سفید رنگ گرفتم واسه بچه. 3 ساعتی از ظهر گذشته بود که برگشتم خونه. تنها مزیت آبستن شدن جواهر برای من این بود که همه پاشو از بیخ گلوم برداشته بود و دیگه کاری به کارم نداشت که دائم پی درس و کتابم. اهل خونه خواب بودن و همایون عین همیشه رفته بود چاپخونه. 2 تا استکان چای ریختم و رفتم سمت مهمون خونه و تقی به درس زدم. عین همیشه خیلی سریع خودش در واسم باز کرد. سلام تأمین خانم جون، چیزی شده؟ سر تکون دادم. سلام جواهر جون. نه، مگه باید چیزی بشه که بیام دیدنت؟ اومدم یکم خلوت کنی. اجازه هست؟ بوه زده از جلوی در کنار رفت. خونه خودتونه خانم بزرگ. ته نگاهش ترس بود. انگار که خیال میکرد اومدم چیز خورش کنم. بی توجه به نگاه ترسیده‌اش وارد مهمون خونه شدم و روی یکی از تشک‌های پهن شده کنار دیوار نشستم. رخت خوابش هنوز وسط اتاق پهن بود. دستپاچه شروع کرد به جمع کردنش. روم سیاه خانم جون. به خدا اونقدر خوابیدم تمام بدنم کوفته شده. ولی چیکار کنم؟ طلعت خانم نمیذاره. خندیدم. لذت ببر از این روزا که دیگه فرصتش پیش نمیاد. از نظر عمه زن اگه زیادی بخوابه چپک میزنه. و فقط زن آبستن، اونم زنی که بچه همایون به شکم میکشه، اجازه داره این همه بخوابه. لب به دندون گرفت و کنارم نشست.
تأمین خانم جان، به خدا که من از روی شما شرمندم. نمیدونم چی کار کنم. استکان چایو سر دادم سمتش. شرمنده چرا؟ دشمنت شرمنده باشه دختر. ببین چی واسش گرفتم. ذوق زده که نگام کرد، بسته یه لباسو جلوی روش گرفتم. چشمش از ذوق برق زد. خدا خیرتون بده خانم جان. شما خیلی مهربونید. هر کسی دیگه جای شما بود الان به خونم تشنه بود. به خدا خانم جان، بعضی شبا از غصه شما خوابم نمیبره. اخمامو درهم کردم. چرا غصه میخوری جواهر؟ غصه الان واسط عین سمه. چونش لرزید. راستش نگران این طفل معصومم. میترسم دنیا که اومد از دیدنم وحشت کنه و بزرگتر که شد بگه نمیخوام ننم این ریختی باشه. رو ترش کردم. این حرفا چیه میزنی؟ تو یه مادری. مادر هر جور که باشه واسه بچهش قشنگه. مظلومانه دست رو شکمش گذاشت. نه خانم جان، شما نمیدونی من چیا کشیدم. یه عمر تموم مردم ده ازم میترسیدن و فرار میکردن. اینقدر دلم میخواست صورتم ناقص نشده باشه و عین تموم دخترای ده راحت و بی‌دلهره زندگی میکردم. خانم جان، میدونی دلم از چی میسوزه؟ از اینکه ننه سرگل همیشه میگفت وقتی دنیا اومدم اون قدری برا رو داشتم که آقام گفته اسمشو بذاری جواهر، چون میونه دخترای ده تک بودم. ننم میگفت مادرم رفتم. اونم موهاش طلایی و چشماش سبز بوده. استکان چای رو لای انگشتام فشار دادم تا مبادا بغضم بترکه. تقدیر دیگه جواهر جان. منو ببین، فکرشم نمی‌کردم این چیزا سرم بیاد. لباسای کوچولوی نوزادی رو از تو بسته در آوردم و رو پاهاش گذاشتم. ببین معجزه خدا رو. درسته یه داغی رو دلت گذاشت، ولی به جاش این فرشته کوچولو رو بهت بخشید. در حالی که نم اشک نشست توی چشماش، دستمو گرفت. خانم جون، شما هم مادر بچه منی. آخه کم بهم لطف نکردی که. با این سر و وضعی که من دارم، هیچ وقت خوابشم نمیدیدم یه همچین زندگی نصیبم بشه. از حرفاش قلبم مچاله شد. این که جواهر واسه سوختگیای صورتش خیال می‌کرد زن دوم یه مرد شهری شدن، اوج خوشبختی واسش، قلبمو مچاله می‌کرد. از اون طرفم قلبم واسه خودم مچاله می‌شد. خود منی که با یه غرور له شده خیال می‌کردم همین که نذاشتم خانم جون به خواستش برسه و پای نسرین رو از زندگیم بریدم، تو بهترین روزای ممکن زندگیم بودم. روزا از پی هم می‌گذشتن و شکم جواهر روز به روز بزرگتر می‌شد و رابطه ما هر روز بیشتر از روز قبل رنگ صمیمیت به خودش می‌گرفت. جوری که نه جواهر به بی‌توجهی همایون حسادت می‌کرد، نه من به بچه‌ای توی شکمش. اواخر اسفند ماه بود و دانشگاه تعطیل شده بود. عمه درگیر خونه تکونی بود، ولی شدیدتر از هر سال، چون معتقد بود این عید با تمام عیدای عمرش فرق داره، چون قراره با بهارش نوه نورچشمیش به دنیا بیاد. کنار جواهر نشسته بودم و گوشه یه پارچه قنداق بچه رو گلدوزی می‌کردم. خانم جان، دلتنگ مادرتون نیستید؟ به خدا من خیلی ناراحتم واسهتون. شوکه نگاش کردم. درست از شبی که خبر بارداری جواهر به گوش مادرم رسیده بود، دیگه با هم حرف نزد. بغضمو به زور خورد دادم و جواهر که نم اشک تو چشمام دید، لب به دندون گرفت. وای خانم جان، لال بشم الهی، ناراحتتون کردم. تون سرمو تکون دادم. نه جواهر، تقصیر تو نیست. مگه میشه دلتنگش نباشم؟ من تو این دنیا جز مادرم کسی رو ندارم. خجل نگام کرد. پس همایون خان چی؟ تلخ خندیدم و نگاش کردم. شاید ته نگاهش کمی حسرت دیدم. دختر بیچاره اونقدری تو زندگیش حسرت دیده بود و عذاب کشیده بود که حتی اگرم نبوده همایون عذابش میداد، جرأت نداشتم بزنه. گاهی خیلی حرفا رو نمیشه زد، چون وقتی به زبون میاد زهرش بیشتر میشه و میشینه به جون آدما. دلم میخواست بهش بگم همایون اگه واقعا پشتم بود، اجازه نمیداد قلبم عین کتاب تازه چاپ خورده لای منگنه خانم جون عمه گیر کنه و من مجبور بشم تن بدم به این زندگی خفتبار. همایون حامی بود، ولی نه قد مادرم. همه خیال میکردن مادرم عین آقام ازم رو گرفته واسه بچه دار نشدنم، ولی منی که این کف دستم میشناختمش میدونستم دردش رو سیاهیش پیش خداست. مادرم با 1000 نذر و نیاز و التماس منو از خدا گرفته بود و قول داده بود خوشبختم کنه و حالا که عذاب کشیدنمو میدید عذاب میکشید. نفس عمیقی کشیدم. دلتنگشم جواهر، خیلی بیشتر از اونی که فکرشو بکنی، ولی واسه خاطر خودش نمیرم سر وقتش، چون دوست ندارم با دیدنم عذاب بکشه. جواهر مظلومانه سرشو نزدیک گوشم آورد. خانم جان، منم خیلی دلتنگ ننه سرگلم. بعضی شبا خوابشو میبینم. اشکامو کنار زدم و خندیدم. راه افتادی جواهر خانم. از مادر من شروع کردی تا برسی به ننه خودت. خندید و سر به زیر انداخت و من دست برم کردش و تو دستم گرفتم. نگران نباش، با همایون حرف میزنم چند روزی بریم دیدنش، حالا که دانشگاه تعطیل شده و جفتمونم بیکاری.
چشماش که ستاره بارون شد، لبخندم جون گرفت. میدونستم واسه بیرون بردن جواهر از این خونه باید از یه جنگ اعصاب با عمه تن سالم به در میبردم. ولی قولی بود که مدت‌ها پیش بهش داده بودم و هی فراموشم میشد. عصر همون روز وقتی عمه و منیژه درگیر شستن فرش بزرگ پهن شده وسط حیاط بودن، بهشون پیوستم و کاسه به دست افتادم به جون فرش. چند دقیقه که خودمو سرگرم کار نشون دادم، بی مقدمه لب زدم: من و همایون یه هفته‌ای می‌خوایم بریم دهات حاج موسی آب و هوایی عوض کنیم. شما نمیایید عمه؟ این که نگام کنه یا حتی چشم از فرش برداره جواب داد: مگه بیکارم دختر؟ یه خروار کار سرم ریخته. دل و جرأتمو یه جا جمع کردم و کاسه رو روی فرش کشیدم. پس خودمون 3 تا میریم که هفته‌ای میمونیم، جواهرم ننش رو ببینه دلش باشه. چپ چپ که نگام کرد و کاسه‌ای تو دستش رو توی آب کفا انداخت، ته دلم خالی شد. خوبه لازم نکرده اینم این خودت ددری کنی. زن پا به ما که نباید راه بیفته این ور اون ور. چینی به ابروهام دادم. عمه یه نگاه به دست و پاهاش بنداز، تازه رفته تو 7 ماه. ولی قد یه زن 9 ماهه ورم داره. اگه من سوادشو دارم میگم نباید اینقدر به جا بخوابه. باید تحرک داشته باشه. خب اینجا میترسی راه بره، یکی یه چیزی بهش بگه ناراحتش کنه. بلایی سرش بیاد. تو دهاتشون همه چیز خوبه. اونجا یکم حالش جا میاد، دلتنگیش هم رفع میشه. رو ترش کرد. نه، همین که گفتم. جواهر همینجا میمونه. اجازه نمیدم جایی بره. از جان بلند شدم و لجوجانه سر زدم تو چشماش. عمه، به قول خودتون زن باید هر جایی که مردش میگه بره. همایون هم میگه جواهر باید بیاد. دلم خوش بود به قولی که وقت قیلوله از همایون گرفته بودم. میدونستم پامو زیادی از کلیمم دراز کردم و خشم عمه آخرش دامنمو میگیره. ولی حس خوبی داشتم. حس خوب نشوندن حرفم به کرسی. ساک دستی بزرگم و از بالای کمد کشیدم پایین و 2 دست رخت راحتی واسه خودم و همایون چپوندم توش. از این روز که همایون خبر داد فردا میریم ده، عمه 3 گرمه‌هاشو در هم کرده بود و یه بند غر میزد. اما تمام غرغرای عمه میارزید به برق تو چشمای جواهر رو لبای به خنده واش شدش. ساک دستی مسیر بغلم زدم و بی توجه به طعنه‌های عمه راه افتادم سمت مهمونخونه تا وسایل جواهر رو هم تو ساکم جا بدم. در اتاقو که بستم، جواهر مظلوم لب ورچید. کور بشم الهی خانم جان، شما به خاطر من این همه حرف شنیدی. همونجور که رختای تا شدش رو توی ساک میذاشتم خندیدم. خدا نکنه این چه حرفیه؟ تو تازه اومدی تو این خونه، نمیدونی ماها واسه رسیدن به خواسته های هر چند کوچیکمون چقدر باید سگدو بزنیم و حرف بشنویم تو این خونه. شیرین لبخند زد. مثل دانشگاه رفتنتون حتما خیلی حرف شنیدیم واسش. نگاش کردم. هنوزم میشنوم. این جماعت خیال میکنن چون میرم دانشگاه اجاقم کور شده. دیگه چیزی نداری بذارم تو ساک. با شرم به لباسای ریز و درشتی که واسه بچه خریده بودیم اشاره کرد. میشه چند تا از اونا هم ببریم؟ میخوام نشونه ننه بدم. حتمی خیلی ذوق میکنه. خنده به لب چند تا از کوچیک‌تریناشو که با دیدنشون دلم قنج میرفت گوشه ساک گذاشتم. پس آماده باش که چند دقیقه دیگه همایون میاد و راه میافتیم. وقتی وسایلمون رو بار زدیم و کمک جواهر کردم تا سوار اتومبیل بشه، عمه روی ایوون ایستاده بود و غرغر میکرد. تحمین خانم، حالا که اینقدر سرخود شدی، واسه خودت هر کاری میخوای میکنی، حواست باشه چیزیش نشه. به خدا اگه یه تار موثر اون بچه کم بشه، من میدونم و تو. واسش سر تکون دادم و روی صندلی عقب کنار جواهر نشستم. همایون با چشم به صندلی جلو اشاره کرد و من خندیدم. عمه جواهر رو سپرده دست من. نمیتونم تنهاش بذارم. گرچه بهونه الکی آورده بودم و با خالی گذاشتن صندلی جلو میخواستم به مردم ده ثابت کنم جواهر خوشبخته و کلفت زن اول همایون نشده. چسبیده بودم به جواهر و دستشو تو دستم گرفته بودم و اون عین بچه‌ها هر چیز جدیدی توی خیابون میدید نشونم میداد. همایون هر از چندگاهی از توی آینه اتومبیل نگاه میکرد و لبخندی نثارم میکرد. برق نگاهش نشون میداد اونم قد من و جواهر خوشحاله. خوب که فکر میکردم میدیدم تا حالا نشده یه سفر بریم. تا به خودمون اومدیم خانم جون پاشو گذاشت بیخ گلومونو اونقدر فشار داد که نساش که آب خوش از گلومون پایین بره و بفهمیم زندگی یعنی چی. رفتار همایون با جواهر عین یه پدر با دختر تعتقاریش بود. البته نه پدرای اون خونه که ته ته هم صحبتی با دختراشون میشد جواب سلام و یه خداحافظی خشک و خالی. مهر پدری همایون از اون قماش پدرا بود که میشد بهش تکیه کرد و پشت قامت بلند غیرتش پناه گرفت. شاید همون رفتار پدرانش با جواهر بود که نمیذاش به چشم یه هوو بهش نگاه کنم. یادم وارد ده که شدیم از همایون خواستم اتومبیل همون اول راه پارک کنه تا بتونیم یکم راه بریم. دلم میخواست مردم جواهر رو با شکم برآمده و لباس برازنده و لب خندون کنار همایون ببینن.
انگار که عذاب وجدان رفتار عمه به تن منم نشسته بود. وقتی از همایون خواستم دستشو دور کمر جواهر بندازه و مراقبش باشه میونه سنگ و هولوخای راه خاکی زمین نخوره، همایون مات برده نگام کرد. جلوتر ازشون راه افتادم سمت خونه زرگل خانم که پسر بچه 5-6 ساله‌ای پیش از من دویده بود و خبر اومدن جواهر رو به گوشش رسونده بود. دم دالون حیاط که رسیدم، زرگل پا به رهن دوید سمتم. گاهی که یاد اون روز و حال هوای زرگل خانم و نوش میافتم، ته دلم قنداب میشه. وقتی جواهر با صورتی غرق از اشک خودش انداخته بود تو آغوش زرگل و من با لبایی کش اومده و چشمای خیس نگاشون میکردم، همایون ساک به دست بغلم ایستاد. فقط دل یه فرشته آسمونی میتونه اینقدر گنده باشه. با پشت دست نم چشمامو گرفتم و رو بهش خندیدم. مردم ده با فاصله از همون وایساده بودن و نگامون میکردن. زرگل که خوب از عطر تن نوش سیراب شد، تازه متوجه حضور من و همایون شد و شرمنده جواهر رو از خودش جدا کرد. روم سیا خانم بزرگ، این ور پریده، نذار چیزی بفهمم. تو رو خدا بفرمایی تو. رو پا وای نستید. وقتی دست تو دست جواهر از سالن تاریک حیاط میگذشتم، یاد حرف مادرم افتادم که میگفت من حاضر بودم تو همون خونه ته دهات زندگی کنم، ولی تو این خونه باغ نباشم. حق داشت. از در و دیوار کاهگلی این خونه بوی مهر و محبت میبارید. ننه تو شک کهنه‌شو گوشه ی دیوار پهن کرد تا جواهر روش بخوابه. منم همایونو فرستادم بره وسایلی که از خونه آوردیم واسه ننه رو بیاره. پیرزن از سوق دیدن جواهر، اونم با شکم بر اومده، نمیدونست چی کار کنه. وقتی دستپاچه چراغ نفتیشو جلو کشید و قابلمه کهنه‌شو گذاشت تا نهار رو بار بذاره، دستشو گرفتم و کشوندمش نزدیک جواهر. زرگل خانم، ما که نیومدیم مهمونی، ما اومدیم جواهر کنار شما یکم دلش باشه. بشین کنارش، بذار من غذا بپزم. چشماش پر از اشک شد. خدا خیرتون بده خانم بزرگ. کی باورش میشه شما هوو باشی آخه؟ لبخند زدم. مگه هوو چشه زرگل خانم؟ به این خوبی؟ خندید و دستمو تو دستش فشرد. از خدا که پنهون نیست. از شما چه پنهون که خانم بزرگ. بعضی وقتا بد جنس میشم. خدا رو شکر میکنم که شما بچت نشد. چون اینجوری باعث شدین این جواهر مادر مرده منم رنگ خوشبختی ببینه. جواهر خجالت زده لب به دندون گرفت. ننه، چی میگی؟ خدا مرگم بده. تأمین خانم جون. روم سیاه. زرگل خانم ساده لوحانه با دست جلوی دهنشو گرفت. باز بیجا حرف زدم ننه. من که هیچی نگفتم. بی این که به دل بگیرم خندیدم. نه زرگل خانم، حرف بدی نزدی. والا حرفتون همچین بی ربطم نبود. منم خیلی وقتا همینو میگم. اون روز با چراغ نفتی ننه زرگل یک کت گوجه بار گذاشتم و تموم مدت زرگل کنار جواهر نشسته بود و اون با ذوق رخت و لباس بچه رو نشونش میداد. ببین ننه، اینا رو تأمین خانم جون واسش خریده. اولین رختشه. زرگل خانم با چشمای نم گرفته نگام کرد و اصلا خواست کنارش بشینم. خدا خیرت بده خانم بزرگ. ایشالله هر چی از خدا بخوای همونو بهت بده. حالا که فهمیدم چجوری هوای جواهر منو داری، دیگه خیالم راحته. نگاش کردم و گفتم کاری نکردم که. هر چی کردم وظیفه‌ام بوده. اصلا نشده تموم اهالی ده دست دست اومدن تا از نزدیک جواهر رو ببینن. میون جمعیت دنبال اون مرد قد بلند لاغری گشتم که حاج موسی دست پول واسه بستن دهنش بهش داده بود و انگار که جواهرم دقیقاً عین من دنبال عموش میگشت که به محض رفتن مهمونا رو کرد به زرگل خانم. ننه، پس عمو سهراب کجاست؟ نه خودشو دیدم نه زن و بچه‌شو. زرگل همون جوری که بساط پذیرایی از مهمونا رو جمع می‌کرد نگاش کرد. یه هفته بعد از اینکه تو رفتی بارو بندیل و بستن و رفتن شهر زندگی کنن. اصلا با خودشم نگفت یه ننه پیر دارم تک و تنها اینجا افتاده. پول از کجا آورد ننه؟ هیچ میدونی چقدر تو شهر زندگی کردن سخته؟ زرگل خانم بی خیال سری تکون داد. من چه میدونم ننه؟ مردم ده که میگن گنج پیدا کرده. سر خودمو گرم کردم که حواسم پرت بسته اسکناس حاج موسی بشه. موقع خواب که رسید عمه جواهر از خونشون واسمون رخت خواب آورد و 4 تایی تو اتاق کوچیک زرگل خانم تنگ هم دراز کشیدیم. زرگل خانم از جوونیاش و روزای خوبش میگفت و ما مشتاقانه گوش میکردیم. دمدمای صبح بود که چش رو هم گذاشتیم. نفهمیدم چقدر خوابیدم که با صدای جیغ جواهر از خواب پریدم. همایون مات و مبهوت تو رخت خوابش نشسته بود و جواهر بالای سر زرگل نشسته بود و تکونش میداد. چشمم که به صورت رنگ گچ ننه زرگل افتاد، مو به تنم سیخ شد. دستپاچه خودمو کشوندم سمت رخت خوابش. دست سرد و بیجونش رو تو دستم گرفتم تا با انگشتام نبضشو بگیرم. زیر دستم که چیزی حس نکردم. سرمو روی سینه‌اش گذاشتم. جواهر ملتمسانه نگام میکرد. خانم جون، تو رو خدا یه کاری بکن. چرا ننم بیدار نمیشه؟ نمازش قضا شد. لبمو به دندون گرفتم تا بغضم نشکنه.
سرگل یه جوری با آرامش خوابیده بود که انگار سالیان ساله که مرده و انگار نه انگار همین چند ساعت پیش بود که واسمون از روزگار جوونیش میگفت. قطره اشکی که از چشمم چکید روی گونه‌ام، جواهر فهمید عزیزشو واسه همیشه از دست داده و شروع کرد به جیغ زدن. بغلش کردم. جواهر جان، ننه با خیال راحت رفت پیش خدا، واسش خوشحال باش. مظلومانه تو آغوشم حقیق کرد. بیکس بودم خانم جون، بیکستر شدم. نگاهم به صورت غمزده ی همایون بود که زور زده بود به تن بیجون سرگل. آروم لب زدم. بیکس چیه؟ تو بچه‌تو داری، همایونو داری، منو داری. جواهر اونقدر جیغ زد و گریه کرد که کل روستا خبر شدن. خورشید وسط آسمون بود. توی چشم هم زدن، یه پارچه مشکی از پشت بوم خونه سرگل آویزون کردن و تن لاغر و ضعیفشو غسل دادن. انگار که کابوس می‌دیدم. جواهر با شکم برآمده رخت اعضای عزیزشو تنگ کرده بود و سر خاکش گریه می‌کرد. شونه به شونه همایون با فاصله بیشتری از مردم روستا وایساده بودم. صدای گریه‌های عمه جواهر و ناله‌های بقیه دل سنگ و آب می‌کرد. آدم اگه میمیره کاشین ریختی بمیره. گیج و منگ چش دوختم به همایون که چشم از مزار ننه سرگل بر نمی‌داشت. نگاش کن، یه ده دارن واسش خون گریه میکنن. نوش واسش سینه چاک میده. هیچی هم نداره که بگیم این عزت و احتراما واسه مال و منالش بوده. چشممو تنگ کردم. چی میگی همایون؟ حالت خوبه؟ با اخمایی در هم نگام کرد. از صبح که حال جواهر رو دیدم با خودم فکر میکنم اگه خانم جون بمیره کدوممون واسش اینجوری سینه چاک میدیم؟ من یکی که اینقدر ازش کشیدم که بعید میدونم حتی یه چیک اشک بریزم. تلخ خندیدم. تو که نوه نورچشمی خانم جون بودی. بالا حرفش حرف نمی آوردی. نفس عمیقی کشید و چش دوخت به جمعیتی که از سر مزار پا شدن و راه افتادن سمت خونه سرگل. دلم از دستش خونه تهمینه. این دختر صدق سری اون زن اومده تو زندگی منو هیچ جوره نمیتونم خودمو قانع کنم که بخوامش. مطمئنم هر چقدرم تلاش کنم بدتره. سعی کردم لبخند زورکی به لبم بشونم. بچه که دنیا بیاد مهرش به دلت میشینه، مطمئن باش. ناامید نگام کرد و سر تکون داد. میترسم تهمینه. میترسم مهر بچه‌شم به دلم نشینه حتی. بهت نگاش کردم. از حرفایی که میزد میترسیدم. نمیتونستم حالشو درک کنم. جواهر دختر خوشخلق و خویی بود که حتی مهرش به دل حاج موسی هم نشسته بود و این همه سختگیری همایونو درک نمی‌کردم. هرچند این حال و هواش به نفع من بود، اما من آدم خودخواهی نبودم. اون روز همایون تدارک نهار مراسمو دید و پسر ننه سرگل درست 1 ساعت بعد از اینکه سفره نهار ختم مادرش جمع شد از شهر اومد. کت و شلوار تمیز و خوش‌دوختی تنش بود و به قول عمه آب زیر پوستش رفته بود. با انزجار نگاش کردم. حس بدی بهش داشتم و حسم وقتی می‌دیدم چجوری واسه همایون بی خبر از همه چیز کمر خم می‌کنه بیشتر می‌شد. دم غروب بود که اهالی ده برگشتن خونه‌هاشون. جواهر بیچاره بی حال و کرخت تو رخت خواب ننه دراز کشیده بود و بی صدا اشک می‌ریخت. کنارش نشستم و بشقاب سوبی که تازه آماده کرده بودم و روی پاش گذاشتم. جواهر جان، از دیشب هیچی نخوردی. لااقل این سوپو بخور یکم جون بگیری. مظلوم نگام کرد. خانم جان، انگار یه چیزی اینجام گیر کرده و داره خفم میکنه. غمزده چش دوختم به دستاش که سیبک گلوشو نشونه گرفته بود. حق داری عزیزم، درکت میکنم. ولی تو الان یه مادری. به خدا که ننه سرگل میبینه این کارا رو میکنی اعصاب میکشه. قاشقشو پر کرد و تو دهنش فرو کرد و به زور قورت داد. چشم از جواهر گرفتم و دوختم به همایون عموی جواهر که چند وجب اون طرفتر گرم گفتگو بودن. مرد بی هوا رو کرد به جواهر. عمو جان، دیگه ننه رو که خاک کردیم. خوبیت نداره همایون خان و خانومش اذیت بشن. بهتر رضا بدی فردا برگردین تهرون. جواهر جوری تلخ به عموش نگاه میکرد که با خودم گفتم نکنه از ماجرای پولی که حاج موسی در ازای جواهر بهش داده خبر داره. میخوام تا هفته ننه اینجا بمونم عمو. سهراب اخماشو در هم کرد. بمونی که چی بشه؟ با این حال و روز خوبیت نداره. خودم واسش 7 میگیرم. میدیدم جواهر از حرص دستاش میلرزه ولی جرئت نداره چیزی بگه، واسه همین پریدم میونه کلومش. آقا سهراب، اجازه بدین هر کار که خود جواهر میخواد انجام بده. سهراب حول دست باچه نگام کرد. آخه خانم، روم به دیوار واسه خرج مراسم نیاز به پول دارم. باید این خونه رو بفروشم. دندونامو از حرص روی هم فشار دادم تا حرف نامربوطی از ذهنم نپره بیرون. و همایون که سگرمه‌های در هممو دید، دست سهرابو گرفت و کشون سمت حیاط تا اونجا مجابش کنه. میبینی خانم جان، حتی صبر نمیکنه کفن ننه بدبختم خوش بشه. زن و بچه‌شم که دیگه حتی زحمت به خودشون ندادن بیان مراسم ننه. دستشو تو دستم گرفتم. تو هرس نخور عزیزم. نیمه شب بود. 1-2 ساعتی میشد که جواهر آروم شده بود و
چش رو هم گذاشته بود. از سر شب از درد کمرش مینالید و من ترس به دلم افتاد که مبادا بچه همایون به خودش رفته باشه و عجله کنه واسه اومدن. چراغ نفتی رو خاموش کردم و 2 استکان چای ریختم و گذاشتم تو سینی ملامین کهنه ننه زرگل و رفتم تو حیاط کنار همایون نشستم. تهمینه، این جهت آسمونش هم با مال تهرون فرق داره. ببین ستاره ها چقدر جون دارن. لبخند زدم. تو همین من دلت گیر کرده لابلای خشتای این خونه همایون. نگام کرد. چشماش چنان برق میزد که دلم لرزید. به سهراب گفتم اینجا رو ازش میخرم. پولش زیاد نیست، ولی خب این مرد دندونش تیزه. اینجوری یه جایی رو تو این دنیا داریم که هر وقت از زمین و سامان بریدیم بهش پناه ببریم. استکان چای رو سمتش گرفتم و گفتم جواهر بفهمه خیلی خوشحال میشه. رو ازم گرفت و دوباره زل زد به آسمون. چی تو رو خوشحال میکنه تهمینه؟ اینو بگو. بی فکر لب زدم. واسه خوشحال کردن من خیلی دیر به فکر افتادی همایون خان. مثلا اگه همون روزای اول ازدواجمون از اون خونه و حیات و مال و منال خانم جون دل میکندی، من خوشحال میشدم. لحنم تلخ و گزنده بود و تلخیش به کام همایون نشست که دلخور نگام کرد. ولی با صدای ناله جواهر از جا بلند شدم و نذاشتم حرفی بزنه. جواهر توی رخت خوابش نشسته بود و از سرد به خودش میپیچید. تو تاریک و روشنی اتاق چشمم که به مردمک گشاد شده چشماش افتاد، یاد حرف مادرم افتادم که همیشه میگفت ساو از چشماش معلومه کی میزاد. ترسید و همایون صدا زدم. رفته رفته که دردش بیشتر شد، فهمیدم چاره‌ای نیست جز این که خودم دست به کار بشم. بارها و بارها توی همچین شرایطی کمک دست مادرم وایستاده بودم، ولی دست تنها هیچ وقت هیچ بچه‌ای دنیا نیاورده بودم. اونم بچه زنی که واسم عزیز بود و با هر دادی که میزد قلبم تو هم مچاله میشد. همایون دست باچه با چراغ کمجون ننه آب گرم میکرد و من میون پاهای جواهر نشسته بودم و دعا میکردم بچه چرخیده باشه. مادرم اینجور موقع‌ها خیلی خونسرد بود، ولی من از ترس اینکه مبادا بلای سر بچه و جواهر بیاد دستام میلرزید و اشکم بند نمیومد. دستمالی تا شده لای دندوناش گذاشتم و اشکمو پس زدم. جواهر سور بزن وگرنه بچه خفه میشه. با جیغ خفه‌ای که جواهر زد سر نوزاد ریزه میزه‌ای رو دستم افتاد و صدای گریه‌هاش تو اتاق پیچید. همون جور که با گریه و خنده بچه رو که به زور قده‌ای کف دست بود سر و ته کردم، رو به جواهر که صورتش خیس عرق بود و شال از دور سرش باز شده بود کردم. یه دختر موطلایی. جواهر همون جور که از درد و ذوق اشک میریخت دستپاچ دنبال شال حریرش بود. دختر بچه موطلایی رو لای دستمال پیچیدم و بند نافش رو با ذکر خوشبختی برداشتم. از خدا خواستم بختش نه مثل مادرش باشه نه مثل من و پدرش. دخترک موطلایی چشماش رو هم فشار داده بود و گریه میکرد. روی سینه جواهر گذاشتمش. خیلی گرسنه است. باید سیرش کنی. دستپاچه شالش رو دور صورتش بست. صبر کن خانم جون، بذار صورتمو بپوشونم. خوش ندارم منو این ریختی ببینه. دلم از حرفش گرفت، ولی وقتش نبود که بخوام حرفی بزنم. بچه رو گذاشتم تو بغلش و لبخند زدم. با خودت مونه میزنه جواهر. موهاشو ببین، رنگ طلاست. تلخ خندید و با سراستین اشکاشو پاک کرد. کاش اقبالش من نرفته باشه تهمین خانم جون. دلم نمیخواد بچه‌م عذاب بکشه. همش خیال میکردم اگه صورتم ناقص نبود خوشبخت میشم. ولی حالا که شما رو میبینم که عین پنجه آفتابی و دلت خوش نیست، میگم اقبال آدم باید خوب باشه. چه خوندم دور اتاق تا همایون رو ببینم. نمیدونم کی از اتاق رفته بود. جواهر از خستگی پلک روی هم گذاشته بود و بچه توی بغلش غرق خواب بود. اتاقو جمع جور کردم و رخت خواب پشمی کوچیکی که ننه زرگل واسه بچه جواهر آماده کرده بود پهن کردم. بچه رو توش خوابوندم و رفتم تو حیاط سر وقت همایون. صدای اذان از امام صدای روستا می اومد و همایون دم در خونه روی سکو نشسته بود. کی اومدی بیرون همایون؟ چرا وای نستادی بچه رو ببینی؟ عین ماه میمونه. دست باچه نمه ریز چشماشو گرفت و خندید. خیلی وقت نیست. برق اشک تو چشماشو نادیده گرفتم و دستم رو سرشونش گذاشتم. مبارکت باشه همایون خان. بابا شدی. عمیق نگام کرد. مبارک تو باشه. میخوای جای گل ماما رو بگیری؟ با صدای تای ابرومو بالا دادم. اهالی محل مادرم و گل ماما صدا میزدن. نصف بیشتر بچه‌های محله‌های اطراف و مادرم دنیا آورده بود و من همیشه دلم میخواست عین اون باشم. ناخودآگاه لبام تا بناگوش کش اومد. فکر نمی‌کردم بتونم انجامش بدم. دستام میلرزید. همش شده حرف عمه میافتادم، ولی انگار خدا بهم رو کرده. مهربون نگام کرد. هیچ میدونی چقدر دلم میخواست اون بچه با تو مو نزنه. دلم میخواست موهاش عین تو خرمایی باشه. تهمینه. حاضر بودم کل دنیامو بدم، ولی اینجایی که الان هستم نباشم.
یه حال غریبی دارم. سرمو نزدیک گوشش کردم. به این فکر کن که شاید قسمت این بوده که با زخم خوردن دل ما زندگی جواهر نجات پیدا کنه. با صدای گریه بچه چشم از همایون گرفتم و برگشتم تو خونه. هوا گرگ و میش بود که همایون برگشت. اما وقتی دیدم حتی نیم نگاهی هم نثار بچه‌ای تو دستام ننداخت، ته دلم خالی شد. درسته که هیچ کدوم از ما هیچ گناهی نداشتیم، ولی این بچه از همه ماها بی‌گناه‌تر بود. خسته و کوفته کنار بچه دراز کشیدم و چشم دوختم به نیمرخ ظریفش. زیبا بود، زیباترین نوزادی که تو کل زندگیم دیده بودم. اولین پرتوهای نور خورشید که تابید تو اتاق، با تنی کوفته از بیخوابی شب گذشته و استرساش از جا بلند شدم. جواهر تو رخت خوابش نشسته بود و سعی داشت به بچه شیر بده. چشمم که به جای خالی همایون افتاد، بی هوا نگاش کردم. جواهر جان، همایون کجاست؟ سلام خانم جان، پیش پای شما رفتن شهر یکم خرید کنن. گفتم واسه ناشتایی هیچی نمونده. رخت خوابا رو جمع کردم و کتی رو پر آب و گذاشتم رو چراغ. جواهر جان، میدونی که با این بچه نمیشه بیشتر از این اینجا موند. باید بریم تهران، طبیب جفتتون رو ببینه. اما هم که دیگه خودت میدونی. مظلوم لبخند زد. چشم خانم جان، هر چی شما بگی. کنارش نشستم و سر زدم به صورت ظریف بچه توی بغلش. چشمای کشیدش نیمه باز بود. عین بچه‌ها ذوق زده لب زدم. چشماش دقیقاً رنگ چشمای خودت جواهر. ای خدا، باورم نمیشه. خیلی قشنگه. معصومانه نگاهی به انگشتر تو دستم انداخت. رنگ زمرد انگشترتون. لبخندی زدم و سر تصدیق تکون دادم و بی هوا یاد گردنبند زمردی افتادم که از همایون خواستم واسش بخره، ولی هیچ وقت بهش نداده بود. 1-2 ساعتی طول کشید تا همایون از شهر برگشت. همونجور که بساط صبحونه رو آماده می‌کردم، سیر چشمی نگاش کردم. کنار رخت خواب بچه نشسته بود و زور زده بود بهش. سینی صبحونه جواهر رو روی پاش گذاشتم و رو کردم به همایون. میخوای بغلش کنی؟ دست باچه چشم ازش گرفت، جوری که انگار از من و شکستن دلم واهمه داشت. نه، من بلد نیستم، میترسم بلایی سرش بیاد. خندیدم. کاری نداره که، باید یاد بگیری. تو که نمیخوای واسه دخترت از این باباها بشی که سال تا سالم بغلشون نمیکنن. دخترشو که تو آغوشش گذاشتم، سر زدم به تصویر روبروم. بغض شیرینی نشست کنج گلوم. آرزوم بود همایون رو تو این وضع ببینم. وقتی نوزاد کوچیکشو تو آغوش گرفته و نرمی صورتشو نزدیک لباش میکنه و انگشته کشیده مردونش اسیر مشت نوزاد میشه. همایون که لباشو نزدیک گوش بچه کرد تا از آن واسش بگه، دلم لرزید. لبامو به دندون گرفتم که صدای دورگه و لرزون همایون بغضمو نترکونه. جواهر سر به زیر انداخته بود و با لقمه کره و عسل تو دستش بازی میکرد. اسمش چی باشه؟ قطره اشکی که بی هوا چکیده بود روی گونم رو پس زدم. نمیدونم عزیزم، هرچی جواهر بگه. جواهر به زده نگام کرد. من خانم جان، اصلا هرچی شما بگی. آخه من که سواد ندارم. طلعت خانم ناراحت میشه اگه بفهمه من اسم گذاشتم رو بچه. اخمامو در هم کردم و تا خواستم حرفی بزنم، همایون پیش دستی کرد. خانواده این بچه ماییم. نمیخوام کسی جز ما واسش تعیین تکلیف کنه. سخت بود باورش. باور این که همایون از خواب غفلت بیدار شده و میخواد زندگی کنه، هر چند دیر، ولی بازم بد نبود. رو به جواهر کردم. هر چی تو بخوای. یه اسمی که به دلت نشسته. جواهر زیر چشمی نگاهی به اخمای در هم همایون انداخت و آروم گفت: زمرد. لبخندی زدم و همایون بدون هیچ حرفی از آن رو توی گوش دخترک مطلعی تکرار کرد. مهم نبود جواهر اسم دخترش رو چی بذاره. زمرد، طلا، بهار. مهم حصار ترسی بود که به دست همایون شکسته شد. توی اون خونه اسم تک تک بچه‌ها به دست خانم جون انتخاب می‌شد و حتم داشتم این کار همایون عواقب خوبی نداره. صلح نشده بساطمون رو جمع کردیم تا راهی تهران بشیم. جز عمه جواهر و تک و توکی از اهالی ده کسی واسه بدرقمون نیومد. اونقدر درگیر بچه بودم که نفهمیدم کی و کجا و چه جوری همایون سهراب متقاعد کرد و چقدر پول کف دستش گذاشت بابت خونه ننه سرگل. لحظه آخری که داشتیم از خونه می‌زدیم بیرون، اما انگشتر نقره قدیمی کف دست جواهر گذاشت. ننه سپرده بود بعد از مرگش اینو بهت بدم. تنها دارایی با ارزشی بود که داشت. جواهر انگشتر نقره رو با چشمای خیس و دستش کرد و عمش رو بوسید. نمیدونم چرا وقتی از اون ده زدیم بیرون و تصویرش میون گرد و خاک اتومبیل محو شد، یه حسی بهم گفت دیگه به اون خونه و حال هوای دلنشینش بر نمیگردیم. تمام مدتی که توی راه بودیم دلم شور رفتار عمه رو میزد و همایون بی خیال از همه جا زیر لب آواز میخوند و جواهر چش دوخته بود به انگشتر تو انگشتش. وقتی تو حیاط خونه وارد شدیم، زمرد رو به سینم فشار دادم و از همایون خواستم به جواهر کمک کنه.
عمه ملاقه به دست توی ایوون وایساده بود و این نشون میداد مشغول پخت و پز ناهار بوده و از صدای اتومبیل همایون حسابی شوکه شده. چشمش که به نوزاد قنداق بی شده ای تو آغوشم افتاد، با صد ملاقه رو روی زمین انداخت و پاتوند کرد طرفم. یا جد سادات. لبخند تصنعی نشوندم رو لبم. به باباش رفته. خیلی عجوله. بی توجه به هم زمرد و ازم گرفت و با چشمای غرق اشک نگاش کرد. طلعت بمیره برات که تو غربت به دنیا اومدی مادر. ترسیده نگاهی به همایون انداختم که با نیشه باز نگاه میکرد و عین خیالشم نبود. عمه که خوب زمرد و بو کشید، نیم نگاهی به جواهر انداخت. چقدر گفتم نرو، خوبت شد. جواهر مظلومانه لب ورچید و من هر زده را افتادم سمت خونه. حالا که چیزی نشده عمه جون. خدا رو شکر جفتشون سالمن. جواهر از نگاه آروم عمه شیر شد. آره، البته به لطف تأمین ماما. با این حرف جواهر ته دلم خالی شد. حس غریبی بود، یه حسی میونه غم و شادی. یه حسی درست شبیه اونجا که نوک زبونت از لمس رویات شیرین میشه و ته حلقومت از کمبود چیزی به تلخی میزنه. آرزوم بود بشم عین مادرم، ولی نه، حالا که داغ مادر شدن رو دلم نشسته بود. سخت بود وقتی خودم از نعمت بچه دار شدن محروم بودم، وسیله می شدم واسه دنیا آوردن بچه های بقیه. سخت بود بند ناف نوزاد دیگری رو با دستم ببرم و روی سینه مادرش بذارم. عمه هر زده را افتاد سمت خونه و داد زد. منیژه، یالا اسفند بریز. خانداداشت با نور چشمیش برگشته. با صدای داد عمه کل اهالی حیاط خبردار شدن. توی چشم هم زدن، رخت خواب زا و گوشه مهمون خونه پهن شد و حاج موسی سپرد گوسفند سر ببرن. خانم جون اسا زنون و با اکراه وارد خونه شد و من میون اون جمعیت چشمای نمناک مادرمو دیدم. شاید اگه خودم تنها بودم کمتر حوصله نمی‌کرد توی دلم، ولی درد اعصابی که مادرم میکشید بیشتر عذابم میداد. کنار جواهر نشستم و زمرد روی سینه‌اش گرفتم تا شیرش بده. عمه پیراهن کرم رنگی واسش آورد تا رخت عزا از تنش در بیاره. یالا دختر، خوبیت نداره با رخت سیاه به بچم شیر بدی. واسده نگاش کردم. عمه طلعت، جواهر تازه عزیزشو از دست داده. اذیتش نکن. بذار هر جور که دلش میخواد باشه. عمه طلعت رو ترش کرد و عمه زبیده از اون سر اتاق قری به سر و گردنش داد. هر کاری بزرگترت میگه بکن دختر. تو چه مامایی هستی که نمیدونی رخت عزا شیر مادر رو تلخ میکنه؟ کلافه گفتم. رخت عزا ربطی به تلخی شیر نداره عمه جون. هرس و جو شیر مادر رو خراب میکنه. بذارید راحت باشه. اما عمه طلعت بی توجه به حرفای من زمرد از سینه جواهر جدا کرد و رختشو از تنش در آورد و پیراهن گشاد و کرم رنگی رو تنش کرد. سر تأسفی تکون دادم و از مهمون خونه زدم بیرون. مردای خونه تو ایوون نشسته بودن. آقام کنار همایون نشسته بود و چشماش از ذوق برق میزد. دست مادرم که روی شونم نشست، ترسیده از پنجره سالن فاصله گرفتم. میبینی چه خوشحاله؟ به خدا که همش زیر سر خانم جونه. تو گوشش خونده این بچه یه تخمینه است، نه این دختر دهاتی. متعجب یه تای ابرومو بالا دادم. چی میگی مادر؟ همه میدونن جواهر زمرد و زاییده. خنده یه تلخی کرد. یه نگاه به دور و برت بنداز تخمینه. تو کی میخوای از خواب غفلت بیدار شی؟ خیال کردی رفتن یه دختر بینوا رو آوردن که واسهشون نوه بیاره و تا آخر عمر اینجا بمونه؟ چقدر ساده ای تو دختر. به خدا که من مطمئنم تمام ماجرای نسرین و خواستگاری کردنش نقشه بوده واسه خام کردن تو که تو گول بخوری و بیافتی تو این چاله. واسده نگاش کردم. چی میگی مامان گلبانو؟ یعنی چی این حرفا؟ سر تأسفی تکون داد. همین امروز و فرداست که فاتحه این دختر بیچاره رو بخونن و از خونه بیرونش کنن. یه بارم با خودت نگفتی چرا رفتن سراغ این زبون بسته بیکس؟ تو خانم جون تو نمیشناسی؟ اینا همه نقشه اون دختر. چونم از شنیدن حرفای ترسناک مادرم میلرزید. نه، عمه اینجوری نیست به خدا. خیلی خاطر جواهر رو میخواد. خیلی هواشو داره مادر. با ورود بی موقع همایون به سالن، مادرم سکوت کرد و بی حرف نگام کرد. از موقع رفتن مهمونا وقتی همه چشم روشنایی هاشونو به من میدادن، یاد حرفای مادرم افتادم و لرز به تنم افتاد. از اون روز به همه شک کردم. به عمه، به خانم جون و حتی زنم و اختر. 6 دنگه حواسم پی رفتار عمه با جواهر بود تا که شاید رفتاری مبنی بر حرفای مادرم ازش ببینم. اما همه چیز عادی بود تا روزی که عمه واسه بار اول زمرد و حمام کرد و تو بغلم گذاشت. جواهر از شب بیداری شب گذشته گیج خواب بود. عمه همونجور که تن و بدنش رو با حوصله خوش میکرد کنارم نشست. تحمینه جون، عمه، سینتو بذار دهنش، بذار مهرت به دلش بشینه.
گیج و گنگ نگاش کردم که سرشو به گوشم نزدیک کرد. تو شیر نداری عمه که شیر بهش بدی و بشی مادر رضاییش، ولی اینجوری لااقل مهرت به دلش میشینه. بذار بهت وابسته بشه که بعد از جواهر. عین برق گرفته ها دستشو از روی شونم پس زدم. بعد از جواهری وجود نداره عمه. نیازی نیست مهرم به دلش بشینه. تا خواست حرفی بزنه زمرد رو سفت خودم چسبوندم و پاتون کردم سمت اتاق جواهر. وجودم پر از کینه و نفرت بود از این حجم از خودخواهی عمه. اون خودش هم یه مادر بود. چطور دلش میومد با جواهر این کارو بکنه؟ یاد حرف مادرم افتادم که میگفت همه اینا زیر سر خانم جونه. صورت معصوم جواهر غرق خواب بود و شال حریرش از روی سوختگیاش کنار رفته بود. از روزی که زمرد دنیا اومده بود جواهر آرومتر شده بود و حس میکردم از نقصش بیشتر شرم میکنه و دائم تلاش میکرد خودشو بپوشونه. تا شب شو همایون برگرده خونه خودخوری کردم. حالم از فکر شومی که تو سر اهالی این خونه میگذشت خراب بود و چشمم که به جواهر و دخترش میافتاد بغضم سنگین تر میشد. تا آخر شب که شاممونو خوردیم و همه رفتن تو اتاقشون واسه خواب دندون رو جیگر گذاشتم و به محض اینکه پامون رسید به اتاقک بالا بغضم سر باز کرد. همایون ترسیده نشست کنارم. چی شده عزیزم؟ مشکلت چیه؟ چرا گریه میکنی؟ کسی چیزی گفته؟ سانوهامو بغل کردم و حق کردم. عمه امروز بغض اجازه نداد حرفمو کامل بزنم و دوباره گریه سر دادم. تحمینه جون به سرم کردی. مادرم چی کار کرده؟ بریده و نامفهوم واسش ماجرا رو گفتم. این که همه سعی داره با نزدیک کردن من به زمرد جواهر رو از میدون به در کنه و رفته از صفحه زندگی پاکش کنه. اونقدر حالم خراب بود که توجهی به صورت رنگ پریده و مبهوت همایون نکنم. همایون چطور دلش میاد این کارو با این دختر بیچاره بکنه؟ مگه خودش مادر نیست؟ به خدا من حاضرم تا آخر عمر همینجوری بمونم ولی جواهر از دخترش جدا نشه. همایون بی حرف سرمو به سینه‌اش چسبوند. قلبش زیادی تون میزد و من گذاشتمش پای هرسی که واسه رفتار عمه میخوره. حالم که بهتر شد سرمو از روی سینه‌اش جدا کردم. همایون من میترسم. من از خودخواهی این جماعتی که خودشون از همه بالاتر میدونن میترسم. تحمینه جان زیاد بزرگش کردی. شاید منظور مادرم این نبوده. شاید خواسته رابطه تو و زمرد بهتر بشه. همین. ناامید نگاش کردم. اما چرا اون لحظه‌ای که سعی داشت نگاه خجلشو ازم بدزده بو نبردم به نقشه‌های شومشون؟ چرا اونقدری بهش اعتماد داشتم که این لحظه هم فکر نکردم ممکنه همایونم با اونا دستش توی یک کاسه باشه؟ راسته که میگن عشق آدمو کور میکنه و گوششو کرد. من ندیدم دستای لرزون از ترس همایونو، نشیدم صدای دورگش رو. صورتمو با دستای سردش قاب گرفت. تحمینه جان من زمین و زمانو به هم میدوزم که فقط این چشما تر نشه. تو اگه نخوای نمیذارم هیچ اتفاقی بیفته. قول میدم. من ساده اعتماد کردم به قولی که همایون میونه حال خرابم به هم داد و چشم پوشیدم از چیزایی که دیده و شنیده بودم. 3 ماهی از به دنیا آمدن زمرد میگذشت. بعد از اون روزی که همایون سجل به دست برگشت خونه و جلوی چشم همه اعلام کرد من اسم دختر جواهر و زمرد گذاشتم، رابطم با عمه حسابی شگراب شده بود. یادمه وقتی جواهر حسابی به حول و بلا افتاده بود که اگه طلعت خانم بفهمه اسم بچه به اختیار اون شده زمرد سر از تنه جدا میکنه. و من بعد از چندین شب بیخوابی کشیدن بالاخره به این نتیجه رسیدم که خودم تمام این ماجرا رو گردن بگیرم. گرچه خود همایون با بی هوا گرفتن سجل بچه به اسم زمرد و رو کردنش توی جمع نیمی از بار این سرکشی کردن از دستورات خانم جون رو به دوش کشید، ولی من یکی دیگه خوب میدونستم خانم جون حتی ترک روی دیوار رو هم از چشم منو چش سفیدیام میبینه. سال دوم دانشگاه هم تموم شده بود و تمام وقتم کنار جواهر و زمرد میگذشت. اهالی خونه به حول و بلا افتاده بودن و به گفته منیژه واسه نسرین خواستگار اومده بود و میخواستن سوروسات عروسیشو بپا کنن. جواهر همونجور که رختچرکای بچه رو آبکش میکرد نگاهی به من انداخت. خانم جون نمیخوای بری پیششون؟ منیژه خانم میگفت امروز نشونش میکنن و قول و قرار عروسی میذارم واسش. بی‌حوصله سر تکون دادم و رخت آبکش شده رو از دستش گرفتم و فشار دادم. حوصله هیچ کدوم از آدمای اون جمعو ندارم جواهر. به خداوندی خدا جز تو این بچه حوصله هیچ کی رو ندارم. لبخند شیرینی زد. خانم جون به خدا منم وقتی پیش شمام انگار تو بهشتم. به خدا یه جوری احساس خوشبختی میکنم که گاهی ته دلم خالی میشه که نکنه چشم بخورم و برگردم به همون زندگی قبلیم.
ته دلم از معصومیت نگاهش لرزید و سعی کردم خودم رو نبازم. رخت شسته شده رو روی بند انداختم و کنارش زانو زدم. زمرد چند قدم اون طرفتر زیر سایه درخت روی زیرانداز خوابیده بود و هر از گاهی به صدای کل مهمونای زنم و اختر از خواب میپرید. جواهر، راستی تو احساس خوشبختی میکنی؟ خجالت زده نگام کرد. بله خانم، خیلی. کلافه گفتم. چند بار گفتم منو خانم صدا نکن جواهر. به خدا من تأمینم. نه چیز دیگه. شرم زده لب به دندون گرفت. به خدا طلعت خانم ببینه تحمینی خالی صداتون میزنم پوست سرمو میکنه. همینم که نشستید اینجا کنار منو رخت مش میزنید تهش به ضررم تموم میشه. آروم گفتم. لااقل وقتی خودمون دوتاییم اینجوری نگو. ملیح خندید. چشم خانم. تحمینه جون. خندیدم و گفتم خب نگفتی. واقعا خوشبختی؟ همونجور که لجوجانه افتاده بود به جون رخت چرکا سر تکون داد. معلومه که هستم. چی باعث شده احساس خوشبختی کنی جواهر؟ گیج نگام کرد و بعد از چند لحظه فکر کردن من کرد. خب یه آدمی عین من، کسی که ظاهرش عیب داره و خانواده‌ای درست سرمونی هم نداره، چی میخواد جز یه سرپناه خوب و زندگی آروم؟ تازه خدا به من لطف کرده و شما و آقا رو سر راه هم گذاشته. من تو کل زندگیم جز یه پیرزن درمونده که کاری هم ازش بر نمی اومد کسی رو نداشتم. اما الان شما و آقا رو دارم. بعضی وقتا حس میکنم خدا پدر و مادرم رو دوباره به هم بخشیده. خیره نگاش کردم. برق آرامشی که تو چشماش بود و لبخند ملیحی که رو لباش نقش بسته بود مهر تصدیقی بود پای حرفاش. اما نه تنها دلم از حرفاش شاد نمیشد، بلکه غم عمیقی چنبره زده بود روی احساسم. چرا باید دختر نوجوانی تو سن و سال جواهر با کمترین امکانات احساس خوشبختی میکرد؟ اونم فقط واسه نقص صورتش. چرا دلم راضی نمیشد به این حالش؟ گرچه جواهر خودش رو محق این زندگی میدونست، ولی من ته دلم یه حسی موج میزد. حتم داشتم اونم عین تمام زنای جوان هم سن و سالش داشتن شوهری تمام و کمال رو آرزو داره، ولی واسه نقصش حق خودش نمیدونه. میگم تأمین خانم جون، واسه جشن نسرین خانم اون پارچه حریری که خودتون واسم گرفتید و بدم بدوزم بپوشم. چپ چپ نگاش کردم، ولی اون قدری فکرش درگیر پارچه حریر و رخت و لباسش تو جشن بود که نفهمید از ترس صدا زدن اسمم کلافه و بی‌حوصله‌ام. آره عزیزم، خیلی قشنگه. به اون گردنبندی که همایون خریده واسط میاد. لبخندی زد و سر به زیر انداخت. یاد اون روزی افتادم که به زور همایون رو مجاب کردم تا گردنبند زمرد رو به عنوان هدیه سایمانش بهش هدیه بده. روزی که جواهر از ذوق رو پاهاش بند نبود و هر چند دقیقه یک بار گردنبند و جلوی چشمش میگرفت و نگاش میکرد. عمه که از خونه عمو برگشت با اخم و تخم اعلام کرد که کمتر از 1 ماه دیگه عروسی نسرینه و باید واسش آماده بشیم. یه روز از دست جواهر رو گرفتم و بردم خونه مادرم تا اندازه هاشو بگیره واسه دوختن لباسش با پارچه حریر سبز رنگی که خودم واسش گرفته بودم. مادرم وقتی رفتارم و با جواهر میدید کمتر اخم و تخم میکرد و سر ناسازگاری با هم نمیذاشت. وقتی مادرم متر دور کمر جواهر پیچونده بود نگام کرد. دختر، پس خودت چی؟ برو صندوقچه‌تو خوب بگرد ببین چی پیدا میکنی واسط بدوزمش. با اینکه اصلا به میلم نبود واسه جشن نسرین رخت نو بدوزم، به اصرار مادرم و جواهر برگشتم سمت خونه عمه تا یه پارچه مناسب پیدا کنم واسه دوختن لباس. پام هنوز به پله اول اتاقه که بالا خونه نرسیده بود که با صدای پچ‌پچ عمه و زنم و اختر قلبم از حرکت ایستاد. نمیدونم چی تو تون صداشون بود که منو کشید پشت در اتاق عمه تا گوش وایسم. ببین طلعت، من به خانواده داماد گفتم این دختره رو آوردین که فقط واسهتون بچه بیاره. خوش ندارم بفهمن موندگار شده. واسه زندگی نسرین خوب نیست این چیزا. نترس اختر، قرار نیست که این دختر موندگار بشه. همین امروز و فرداست که میفرستمش بره پی کارش. خیال تخت. کی دیگه آخه طلعت؟ خانم جون میگفت تا قبل از عروسی نسرین ردش میکنیم بره که اصلا خانواده داماد خبر نشن ما همچین چیزی داریم. ولی حالا که خودت میبینی چیزی تا عروسی نمونده. از هرس دندونم رو هم فشار دادم. نسرین حتی شوهر کردن و رفتنشم از این خونه واسه من دردسر داشت. حق داری. هرس و جوش بی خودی نخور. من خودم دختر دم بخت دارم. بودن هوو تو این خونه به ضرر آینده دختر خودم هم هست. خیال تخت. یه فکری میکنم براش. دستمو به ستون بغل در گرفتم تا پس نیافتم از رفتار عجیب و غریب عمه. زودتر ردش کن بره. خوش ندارم بلایی سر زندگی دخترم بیاد. در اتاق که بی هوا به دست اختر باز شد و با هم چش تو چش شدیم، حرفش نصف نیمه موند. بی خیال پشتش مینازو کرد و از خونه زد بیرون.
و فقط عمه بود که با دیدنم قالب تویی کرد و رنگ رخش پرید. از لابلای دندونایی به هم قفل شدم، غریدم. چی میگفت این زنی که عمه؟ عمه خیلی سریع به خودش اومد و اخماشو در هم کرد. این چه طرز حرف زدن با بزرگتره؟ انگار که میخواست دست پیش بگیره تا پس نیفته. ولی من دیگه به سیم آخر زده بودم. هرسی پامو زمین کوبیدم. عمه بگو که نمیخوای این کارو با جواهر بکنی. بی خیال گره ابروهاشو محکم‌تر کرد. هان چیه؟ نکنه خیال میکردی تا آخر عمرم میخوام بی خیریشم نگهش دارم. چونم لرزید ولی اصلا وقت اش ریختن و زار زدن نبود. تو خودت هم یه مادری. چطور دلت میاد باهاش این کارو بکنی عمه؟ حق به جانب دست به کمر زد. خدا واسه هر کسی یه تقدیری نوشته. تقدیر جواهرم اینه. اخمامو در هم کردم و بغضم سر وا کرد. خدا یا تو خانم جون. خدا واسه بنده هاش بد نمیخواد عمه. ولی امان از بنده هاش. راهمو کش کردم سمت اتاقه که بالا خونه و به حرفاش که با صدای بلند بارم میکرد توجهی نکردم. تو عقل نداری تهمینه. این دختر بزرگتر که بشه، عقلش که برسه، میفهمه چی به چیه و واسه دم در میاره. شوهر تو ازت میچاپه، پس چه بهتر که الان شرش رو کم کنی. لبامو به دندون گرفتم و سرمو تو متکا فرو کردم تا صدایی ازم در نیاد. دلم از عالم و آدم گرفته بود. حتی از خدایی که همه میگفتم واسه بنده هاش بد نمیخواد. ولی انگار پاک ما رو فراموش کرده بود. این دفعه نباید میذاشتم این دوتا زن با زندگیم هر کاری دلشون میخواد بکنن. تنها دلخوشیم همایون بود و امید داشتم پشتم در بیاد. باید هرچی که شنیده بودم و بهش میگفتم و این دندون لق رو همینجا میکندم و مینداختم دور. اون شب وقتی برنگشتم خونه ی آقام، جواهر ترسیده اومد دنبالم و من بیحالی و کمردرد و بهونه کردم. و تا برگشتن همایون پامو از اتاق بیرون نذاشتم. نگرانی عمه رو حتی از پشت در بسته اتاقم حس می‌کردم. همایون که برگشت حتی صبر نکردم خستگی در کنه و شام بخوره. در اتاق پشت سرش بستم و لب وا کردم و هرچی شنیده بودم و کف دستش گذاشتم. حرفام که تموم شد اخماشو در هم کرد. تهمینه. مادرم حق داره. معلومه که این ماجرا روی آینده منیشه اثر میذاره. فکرشو بکن، داماد آینده این خونه به فهم برادر زنش 2 تا زن داره. خیال میکنه خودش هم حق داره سر زنش حبو بیاره. بحثده نگاش کردم. یعنی چی همایون؟ یعنی میگی تو هم موافقی که جواهر رو از خونه بیرون کنن؟ کسی نمیخواد بیرونش کنه تهمینه جان. میفرستیم اشتهاتشون تو خونه زرگل که خودم خریدم، حتی ماهیانه بهش خرجی هم میدم. به خدا منم خوش ندارم کسی بهم بگه مرد 2 زنه. خیر سرم، من تحصیل کردم. همه یه حساب دیگه رون وا میکنن. وای از اون روزی که یکی بفهمه تو دانشگاه که من 2 تا زن گرفتم. اخمامو در هم کردم. این سوادت همینقدر قد میده همایون که یه دختر بی‌نوا رو طلاق بدی از ترس حرف مردم؟ کنارم روی زمین نشست و بغلم کرد. از ترس حرف مردم نه، واسه دل خودم. خوش ندارم 2 تا زن داشته باشم تهمینه. دستم رو گوشام فشار دادم و جیغ زدم. برو بیرون، نمیخوام صداتو بشنوم. همایون که از اتاق رفت پشت دستم و گاز گرفتم و جیغ خفه‌ای زدم. انگار که حناق راه گلومو بسته بود و نمیتونستم نفس بکشم. بی فکر ساک دستیمو برداشتم و هرچی دم دستم میومد ریختم توش. میون رخت و لباسام چشمم که به دستمال گلدوزی شده ای طبیب افتاد، یاد حرفاش افتادم. به قول اون طبیب فرنگ رفته این حق من نبود که بشینم و نگاه کنم تا هر بلایی دلشون خواست سرم بیارن. درسته که خودم با دستای خودم سر زندگیم هوا آورده بودم، ولی این انصاف نبود که بشینم و نگاه کنم تا این عروسک خیمه شب بازی هر وری دلشون خواست برقصوننم. تموم این مدت وجدانمو به این خیال آروم کردم که لااقل جواهر از زندگیش راضیه و دلش خوشه به این خونه و آرامشش. اگه عمه و خانم جون به خواستشون میرسیدن و جواهر رو پس میفرستادن، تا قیام قیامت عذاب وجدان دست از سرم بر نمیداشت و آب خوش از گلوم پایین نمیرفت. ساکمو زیر بغلم زدم و پاتون کردم سمت خونه پدریم. پدری که این مدت هیچ حمایتی ازش ندیده بودم. فقط عینه مترسک سر جالیز وسط زندگیم قدلم کرده بود. مادرم که صورت خیس از اشک و ساک پر رخت و لباسمو تو دستم دید، ترسید چنگی به صورتش زد و دوید طرفم. خدا منو مرگ بده دختر. چی شده؟ دعواتون شده؟ اومدی قهر؟ چونم لرزید. مامان گلبانو، همونی شد که تو میگفتی. میخوان جواهر رو دست به سر کنن. حتی همایونم باهاشون هم پیاله شده. اخماشو در هم کرد. خدا ازشون نگذره که از هیچی ترس ندارن این جماعت. دلم به این پسر خوش بود که اونم تو زرد از آب در اومد. حرف حسابش چیه؟ این دختره مگه جای کدومشون رو تنگ کرده؟ والا اگه کسی این وسط باید ناراضی باشه اون تویی، نه کس دیگه ای. گفتم میگه نمیخوام 2 زنه باشم.
میگه واسم کسر شأن داره و رو زندگی منیشه هم اثر میذاره. سر تأسفی تکون داد. اون موقع که عقدش میکرد تا واسش بچه بیاره یادش نبود 2 زن شدن عیب و آره. حالا میخوای چیکار کنی دختر؟ آروم گفتم میخوام طلاق بگیرم. ترسیده صورتش رو چنگ زد و نگاهی به دور و برش انداخت. تا مطمئن بشه این حرفم به گوش کسی نمیرسه. خدا منو مرگ بده. یواشتر. نمیگه قاد بشنوه سر از تنه جدا میکنه. اینقدر راحت اسم طلاقو نیار. ناامید نگاش کردم. میگی چی کار کنم مادر؟ بشینم دست رو دست بذارم تو دختر بیچاره رو سر به نیست کنن؟ من آدمم. وجدان سرم میشه. دستمو گرفت و کشون سمت اتاق ته خونه. جایی که بساط خیاطیش همیشه خدا کفش پهن بود و صندوقچه فلزی بزرگی گوشش به چشمم میخورد. نگاهم به قفل بزرگی رو در صندوقچه بود که مادرم آروم در اتاقو بست و صدام زد. تهمینه. میدونم که خودت خوب میدونی طلاق توی این خونه عین گناه کبیر است. اگه اسمشو بیاری آقات اول منو میکشه بعد تو رو. ولی قطعاً آوردن اسمش یه ترسی به جون همایون میندازه. گیج و گنگ نگاش کردم و کلافه سر تکون داد. به هر چی شک کنم به عشق همایون به تو شک نمی‌کنم. مطمئنم بفهمه واسه خاطر چی اومدی قهر یه خودی نشون میده. چشمامو تنگ کردم. چی میگی مادر؟ تو خودت خانم جون و عمه رو بهتر از من میشناسی. اونا هر جور شده به خواستشون میرسن. ولی یه کاری میکنن که تهش ما فکر کنیم نذاشتیم اونی بشه که اونا میخوان. تل خندید. من این موها رو تو آسیاب سفید نکردم دخترم. 30 سال آزگار تو این خونه دل خوردم. از کف دستم من بهتر میشناسمشون. تو اگه اون موقع که عین یه جوجه اردک راه افتادی پشت سر طلعت می اومدی سراغ من بهت میگفتم اینا چی تو سرشون میگذره. خیال کردی بعد تو میخوام. واسه همینم ازم فاصله گرفتی و مخفی کاری کردی که حالا رسیدیم به اینجا. مظلوم لب ورچیدم. خیال میکردم با همین عقل ناقصم دارم تصمیم درست میگیرم. حالا که دردمو بهت گفتم مادر، یه فکری به حالم بکن. چشماشو تو کاسه گردون. گرچه حرف زدن الانت حکم نوشداروی سهرابه، ولی چه کنم که پاره تنمی. باید درد تو به جون بخرم. منتظر نگاش کردم که دستمو تو دستش گرفت و لبخندی زد. درسته که اگه آقات بفهمه اسم طلاق آوردی آتیشمون میزنه، ولی مجبوریم تحمل کنیم تا چشم همایون یکم ترس برداره. اون شب نه همایون برگشت خونه که بفهمه من رفتم قهر، نه آقام از خواب بیدار شد و چیزی از ماجرا فهمید. دمدمای صبح بود که با صدای داد و هوار عمه از خواب بیدار شدم. وقتی گیج و گنگ وسط اتاق خیاطی مادرم چشم باز کردم، تازه یادم اومد که پا تو چه راه سخت و پرمشقتی گذاشتم. صدای عصبی همایون و داد و هوار پرحرص عمه از وسط سالن خونه آقام می اومد. میشیدم که آقام و جمیل که با شوک از خواب بیدار شده بودن سعی داشتن از میون جیغ-جیغای عمه سر از ماجرا در بیارن. با حوصله دستی به سر و روم کشیدم و در اتاقو باز کردم. چشم عمه که بهم افتاد حرف تو دهنش ماسید. همایون 3 گرمه‌هاشو در هم کرد. دیگه کارت به جایی رسیده که تعقیب توقی نخورده، ساک می‌بندی میای اینجا. آقام که انگار تازه فهمیده بود چی به چیه، شوکه برگشت طرفم. چی میگه این؟ ساک بستی اومدی قهر؟ از ترس و دلهوره دل رودم تو هم پیش می‌خورد. یادم نمیومد چند بار تا اون زمان رو در روی پدرم وایسادم و بیشتر از 4 کلمه باهاش حرف زده بودم. آب دهنمو به زور قورت دادم. اومدم قهر آقا جون چون نمیخوام یه آهی بچه یتیم پشت سر زندگیم باشه. آقام و جمیل نمیفهمیدن چی میگم، ولی همایون و عمه خوب حالیشون بود دردم چیه. گستاخانه زور زدم تو چشمای عمه. شاید شما از آه مظلوم نترسید. شاید عین خیالتونم نباشه که زندگیتون رو روی ویرونه های زندگی یه بچه یتیم علم کنید. ولی من خدا پیغمبر سرم میشه عمه. چشمای جمیل از تعجب گرد شده بود و آقام رفته گره ابروهاش گورتر میشد. چشم از عمه که با رنگ پریده و لب لرزون سر زده بود بهم گرفتم و دوختم به همایون. شرمت میشه از 2 زنه بودن؟ نگران آینده خواهرتی که مبادا شوهرش بفهمه 2 تا زن داری، اونم فیلش یاد هندستون کنه؟ به خداوندی خدا قسم تا زندم نمیذارم جواهر رو از این خونه بیرون کنید. شده خودمم میرم ولی نمیذارم این بلا رو سرش بیارید. اگه خیلی بار 2 تا زن رو دوشتون سنگینی میکنه طلاقم بدید. آقام که براق حمله ور شد سمتم، مادرم جلوش سینه سپر کرد و همایون به حمایت ازم بازوشو چنگ زد. دختره خیره سر، به چه جرأتی جلوی روی پدرت حرف از طلاق میزنی؟ هان. ترسیده ازش فاصله گرفتم. مادرم همون جور که خود شما بین من و آقام قرار میداد داد زد. منصور آروم باش، بذار بچه حرفشو بزنه. همایون دست آقامو گرفت و به زور ازم دورش کرد. خاندایی آروم باش تو رو خدا.
تأمین دلخور بود. یه چیزی گفت شما خونه خودتو کثیف نکن. جمیل چپ چپ نگاه میکرد و من تیزی دندوناشو بیخ گلوم حس میکردم. میدونستم تو این اوضاع هر کسی به فکر زندگی خودشه. آقام به فکر آبرو و حیثیتش که با طلاق من به باد میرفت. عمه به فکر آرزوهاش. همایون به فکر آرامش و زندگی و شأن و شؤوناتش. جمیل به فکر اباحت و غیرتش که با این حرفای من جلوی روی زنش جریحه دار شده بود. میونه اون همه آدم خودخواه حرف من برو نداشت. انگار که هیچ جوره تو کتشون نمیرفت که باید جز خودت و امیال خودت به بقیه هم فکر کنی. از موقعیت پیش اومده استفاده کردم و دویدم سمت اتاق مادرم و در رو از پشت قفل کردم. جمیل با مشت افتاد به جون در اتاق و من از ترس شکستن قفلش صندوقچه مادرم رو کشوندم پشتش و بهش تکیه زدم. جمیل عربده میزد و آقام تهدیدم میکرد. دیگه نه صدایی از عمه در میومد نه خبری از حمایت‌های همایون بود. ترسیده بودم. این آدمی که پا تو جاده‌ای میذاره که هیچ نشونی از آینده‌اش نداره. جمیل اونقدر ناسزاوارم کرد که از نفس افتاد و بی خیال در اتاق شد. صدای جر و بحث مادرم و آقام رو میشنیدم و تو دلم آشوب میشد که زن بیچاره به خاطر من داره مؤاخذه میشه. نفهمیدم چی شد که آقام آروم شد و چی به عمه گفت که قانع شد و دل از خونه کندن. غمزده گوشه اتاق کس کرده بودم و لحظه شماری میکردم تا وقت رفتن جمیل و آقام به کارگاه بشه. ولی انگار خبر طلاق من اونقدر به وحشت انداخته بودشون که قصد نداشتن جایی برن. نزدیکیای ظهر بود که انگار از باز شدن در اتاق ناامید شدن و با کلی تهدید که روونه‌ای در بسته شد راه افتادن سمت کارگاه. چند دقیقه‌ای که از رفتنشون گذشت مادرم چند تا تقه به در اتاق زد. تهمینه جان، بیداری مادر؟ پاشو بیا بیرون تا برنگشتن یه چیزی بخور، ضعف کردی. دستواش در اتاقو باز کردم و خجل لب ورشیدم. ببخش مامان گلبانو، به خاطر من کلی حرف وارد کردن. خندید. نبخشم چیکار کنم؟ برو تو مهمون خونه، سفره انداختم. دستواچه آبی به دست و روم زدم و پا تند کردم سمت مهمون خونه. چشمم که به زن و بچه جمیل افتاد لبخند زدم. سلام زن داداش، صبحت بخیر. سرد و دلخور نگام کرد. ظهرت بخیر تهمین خانم. نسیم زن کم حرف و خون سردی بود و توی این چند سالی که عروس خونه ما شده بود کم پیش می اومد با هم کلام بشیم. و شاید بزرگترین دلیلش این بود که سرش همیشه یه خدا تو لاک خودش بود. متعجب یه تای ابرومو بالا دادم و نگاهمو دوختم به مادرم که با چشم و ابرو بهم اشاره کرد چیزی نگم. پای سفره که نشستم نسیم دست پسرش رو گرفت و از اتاق رفت. به دل نگیر مادر. حالا حتما با خودش خیال میکنه میخوای طلاق بگیری بشی نونخور اضافه سر سفره اونا. نمعش چشممو گرفت. آخه طلاق من چه دخلی به اون داره؟ مگه من خودم پدر ندارم؟ چه میدونم مادر؟ از این حرفای صد من یه غاز خاله زنکی دیگه. بیا بگیر بخور تا برنگشتم برو تو اتاق ببینم چه خاکی میتونم. حرف مادرم که بی هوا قطع شد چشم دوختم به چشمای ترسیده و رنگ پریدش. نگاهش پنجره اتاق بود که رو به حیاط باز میشد. وحشت زده از جا پرید. یا سید الشهدا. از ترس مادرم مو به تنم سیخ شد و از جا پریدم. و تا به خودم بیام چهره کبود شده از حرص همایون تو چارچوب در اتاق ظاهر شد. مادرم همونجور که دستش رو قلبش گذاشته بود نفس زد. چرا همچین میکنی همایون؟ قلبم از کار افتاد. خیال کردم جمیل برگشته. همایون بی این که حتی یه نیم نگاهی به مادرم بندازه یا بابت بی اجازه وارد شدنش به خونش ازش عذرخواهی کنه راه افتاد سمتم. نفسمو تو سینه حبس کردم و بی اختیار چشم دوختم به بساط ناشته‌ای که زیر پای همایون له میشد. سینه به سینم که در اومد از بین دندونایی به هم قفل شدش غرید. این بود تموم عشقی که ازش دم میزدی. با وجود ترسی که نمه رخنه میکرد تو دلم سر زدم تو چشمای عسلیش. ارزش انسانیت و وجدان بیشتر از عشق همایون خان. دستم و تخت سینه‌اش گذاشتم و فشار دادم تا شاید فاصلش با هم بیشتر بشه. واسه من سینه سپر میکنی؟ چون نخواستم این آدمای اون خونه باشم. مگه همین خودتو نبودی که میگفتی خاطر خام شدی واسه فرقم با این آدما؟ پس چرا همچین میکنی؟ نکنه انتظار داشتی بشینم و نگاه کنم تا دخترشو ازش بگیرن و بذارن تو دامن من و خودشو آواره کنن؟ همایون، اون فقط 14 سالشه. چطور وجدانت، غیرتت راضی میشه به این کار؟ بدون اینکه سهره‌ای اصلا فاصله بگیره عسلی چشماشو چرخوند رو اعضای صورتم. این آسمون ریسمون بافتنا دلیل نمیشه واسه حرفی که جلو چشم همه بهم زدی و سکه یه پولم کردی. من هر کاریم بکنم تهمینه، تو حق نداری حرف طلاقو پیش بیاری. میفهمی؟ یه تای ابرومو دادم بالا و همون لحظه مادرم از مهمون خونه رفت و در اتاقو بست. چرا حق ندارم همایون؟ خیال میکنی چون آقام زبونمو از تو حلقومم میکشه بیرون
من مجبورم بمونم سر این زندگی که پشتش آه یه مظلومه؟ نه همایون خان، اینجوری هم نیست. اگه من واسط مهمم، یه بار، فقط یه بار عین مرد سینه سپر کن جلوی این دوتا زن و نذار این کارو با جواهر بکنن. نفسشو پرهرس داد بیرون. اگه نذارم بیرونش کنم برمیگردی خونه؟ سر تکون دادم. چرا بر نگردم؟ من زندگیمو دوست دارم. همونجور که با اخمایی در هم عقب گرد میکرد لب زد. نامردم اگه جلوی این اتفاقو نگیرم، ولی به خدا زن نیستی اگه زیر حرفت بزنی. لبام رفته رفته کش می اومد تا بناگوشم از سرسلونه کرده تو چشاش. همایون که رفت همونجا نشستم و چشمامو رو هم فشار دادم و فکرم پر کشید سمت مادرم، سمت هوش و ذکاوتی که داشت و تونست با نقشه و سرنگی ترس بندازه به جون همایون. در این که مادرم سرنگ و باهوش بود شکی نبود، ولی نمیدونستم چرا نتونسته بود با این هوشش زندگیشو تو مشتش بگیره. من جمله آقام. چرا آقام تا این سن بازم تحت سلطه مادرش بود و بدون اجازهش آب نمیخورد؟ چرا بعد از سالها زندگی مشترک جای خوابشون از هم سوا شده بود و هیچ وقت هیچ علاقه‌ای بینشون ندیده بودم؟ دلیلش نمیتونست پا به سن گذاشتن باشه. عمه و حاج موسی کم کم 10-15 سالی از پدر و مادرم بزرگتر بودن، ولی یه بارم ندیده بودم از هم سوا بخوابن. چی شد تهمینه؟ چی گفت؟ اخماش که خیلی در هم بود. با صدای مادرم که لای در مهمون خونه وایساده بود از فکر در اومدم. با چشم و ابرو به پشت سرش اشاره کردم و مادرم بلافاصله فهمید دردم زن جمیله که فالگوش حرفامون وایساده تا سر زور کف دست جمیل بذاره. لقمه نون پنیر برا خودم گرفتم و راه افتادم سمت اتاقک ته خونه. مادرم پشت سرم می اومد و من همچنان نگاه خیره نسیمو حس می کردم. پام که به اتاق مادرم رسید برگشتم سمتش و سرمو به گوشش نزدیک کردم. حسابی ترسیده بود مادر. قول داد جلوی این اتفاقو بگیره. مادرم خندید و ابروهای کمونی و باریکش رو بالا پایین کرد. بهت که گفتم این پسر راستی عاشقته. ولی خب چه میشه کرد دیگه؟ خونه مادرش تو رگاشه، طلعتم که دختر عزیز دردونه خانم جونه. نفس عمیقی کشیدم و به پشت سرش نگاه کردم. نسیم همچنان نگاه میکرد، ولی از این که نمیتونه صدامو بشنوه سه گرمه‌هاش در هم بود. خدا میدونه جمیل چه وعده وعیدی بهش داده که اینجور زاغ سیاه منو چوب میزنه. مادرم خندید و هلم داد تو اتاق. چشم بسته میگم یه جفت علنگوی مدل هندی، از این مدل پهناش که میخوره به هم صدا میده. متعجب نگاش کردم که بی خیال شونه بالا انداخت. خیلی وقت دلش به یه جفت از اون علنگوها مونده و حتم دارم قولشو از جمیل گرفته که این ریختی از لاک تنهایی زده بیرون. لب ورچیدم. مامان گلبانو، من نگران تو هم. میترسم آقا اذیتت کنه. میخوای راستشو بهش بگی تا بی خیال تو بشه؟ بهش بگو که من نمیخوام راستی طلاق بگیرم. فقط میخوام همایونو بترسونم. مادرم اخماشو در هم کرد. دختر، تو چرا اینقدر ساده ای؟ میخوای هرچی که رشته کردیم پنبه بشه؟ نمیدونی هرچی به آقات بگم یه راست کف دست خانم جونه؟ یکم دندون سر جیگر بذاری درست میشه به خدا. حالا هم برو تو پشت درو چف کن، بذار ببینم همایون خان چی کار میکنه. به گفته مادرم تمام اون روز همایون خونه بود و با خانم جون و عمه سر و کله میزد. دم غروب بود که جواهر بچه به بغل اومد دیدنم. اونقدر گریه کرده بود که چشمش به زور وا میشد و صداش گرفته بود. مادرم یواشکی فرستادش تو اتاق. زمرد ازش گرفتم و گوش کردم. شاید مادرش نبودم، ولی پا به پای جواهر واسش مادری میکردم. من نه تنها واسه زمرد که حتی واسه جواهرم مادری میکردم. تأمین خانم جون، راست میگن که شما واسه خاطر من اومدی خونه آقات خر؟ اخمامو در هم کردم. این چه حرفیه جواهر؟ کی همچین حرفی بهت زده؟ دست باچه چشم ازم گرفت. طلعت خانم، میگن شما چون تاب و تحمل هوو نداشتی میخوای زبونم لا طلاق بگیری. با گفتن این حرف بغضش سر باز کرد و شروع کرد به گریه کردن. از حرص حرفای عمه دست و پاهم شروع کرد به لرزیدن. جواهر، مگه تو الان هووی من شدی که من به خاطرت بخوام طلاق بگیرم؟ تو 1 ساله که پا گذاشتی تو این خونه. اینقدر ساده نباش و گول حرفای اینو اونو نخور. مظلوم نگام کرد. پس چرا خانم جون؟ چرا خونه زندگی تو ول کردی اومدی اینجا؟ حیف اون زندگی نیست؟ به خدا پشت سرت حرف میزنن، من جیگرم کباب میشه. لبخند زدم. چی میگن؟ ترسیده منو من کرد. اختر خانم ظهر اومد خونه و یه بند زیر گوش طلعت خانم خوند که حتما تو دانشگاه زیر سرتون. خدا منو مرگ بده خانم جون. به خدا حتی دلم نمیاد تکرارش کنم.
اختر خانم خیر ندیده هی هیزم آتیش طلعت خانمو بیشتر میکرد. میگفت عروست عمدن حالا این بازی‌ها رو در میاره که عروسی دختر منو به هم بزنه. یاد عروسی نسرین که افتادم، لبام بیشتر کش اومد. خانم جون، از ترس به هم خوردن عروسی نسرینم که بود، هر چه زودتر هر جور که شده آب میپاشید روی این آتیشی که به پا شده. دستشو تو دستم گرفتم. تو نگران نباش جواهر. درد من این چیزا نیست. فقط بدون تو قد یه خواهر واسم عزیزی. نمیذارم یه خار به پای تو و بچت بره. مظلومانه و توی چشم به هم زدن دستمو بوسید و من از شرم این کارش مو به تنم سیخ شد. میدونم خانم جون، الهی خدا به دل سفیدتون نگاه کنه. زمرد رو که مست خواب بود بوسیدم. مواظبش باش. قول میدم زود برگردم. جواهر که رفت مادرم گفتم عمه چه عراجیفی سر هم کرده و به خورد دختر بیچاره داده. مادرم همونطور که پوست لبش رو به دندون گرفته بود لب زد. حس میکنم عمدن این حرفا رو به خورد جواهر دادن تا بیاد اینجا و دلتو به رحم بیاره. نقطه ضعفتو پیدا کردن دختر. ترسیده نگاش کردم که خندید. چه زود وامیدی بچه. همشین بدکم نشد. بذار بفهمن این تو بمیری از اون تو بمیری یا نیست. بذار همایون یه خودی نشون بده. اون شب آقا ما جمیل که برگشتن خونه دیگه جمیل نیومد سر وقت در بسته اتاق و فقط صدای غرغرای بلند آقام بود که تو خونه میپیچید. این دختره یه جو عقل تو سرش نیست. عالم آدم خودشونو میکشن از شر هوو راحت بشن. اما این دختر ابله ما خودشو حبس میکنه تا هووش بمونه ور دلش. اون وقت که دلم دختر نمیخواست واسه همین چیزاش بود. میدونستم تهش یکی میشه لنگه خودت. همینقدر زبون نفهم و سرکش. بیچاره پسر طلعت که گیر این افتاد و عمر من که پای این زن حروم شد. آخرای شب بود که با صدای سلام علیک همایون آقام دست از غرغر برداشت. گوش تیز کردم ببینم چیا بینشون میگذره. خاندایی، با اجازتون اومدم پی زنم. میتونستم خیلی راحت تصویر آقامو تو ذهنم مجسم کنم که ذوق زده پیش و تابی به سیبیل پرپشتش میده و تک ضربه‌ای پشت همایون میزنه. ماشاءالله. از قدیم گفتن حلال زاده به داییش میره. لنگه خودمی. بزن پس کلشو گوششو بپیچون ببر بشینه سر زندگیش. نفس عمیقی کشیدم و منتظر چشم دوختم به در. بدون اینکه تقی به در بخوره دستگیره در بالا و پایین شد و وقتی به در قفل شده خورد هرسی صدام زد. تهمینه. باز کن لامصب میخوام باهات حرف بزنم. بی اینکه تکونی به خودم بدم چشمم رو هم فشار دادم. تا خیالم تخت نشه از این اتاق بیرون نمیام همایون. صدای مشت عصبی که نثار در اتاق کرد باعث شد قلبم محکم‌تر بکوبه. خیال تخت. همه چیز همون جوری میشه که تو میخوای. میدونستم آقا و جمیل عین ببر زخمی اون طرف دیوار واسم کمین کردن. ولی تا همایون بود نمیتونستم بلایی سرم بیارن. با اینکه تموم جونم پر ترس بود، کلیدو توی قفل در چرخوندم و در که بی هوا باز شد به دیوار چسبیدم. همایون با چشمایی به خون نشسته روبرون وایساده بود. خوب که نگاش میکردم حس میکردم نمیشناسمش. رگ گردنی که بی خود و بی جهت قلمبه شده بود و نشون از حرف و حدیثایی بود که تو نبود من حسابی روش اثر گذاشته بود. یالا جمع کن بریم. سر زدم تو چشماش. قول بده که رو حرفت هستی و نمیذاری با جواهر کاری کنن. چشماشو با هرس رو هم فشار داد. قول میدم. انگار سر جام خشکم زده بود و توان هیچ حرکتی نداشتم که همایون عصبی و بی‌حوصله ساک دستیمو از روی صندوقچه مادرم برداشت و هرسی بازومو تو چنگ گرفت و از اتاق کشید بیرون. اون لحظه‌ای که بی هیچ حرفی جلوی چشم خانواده‌ام به زور همایون کشیده می‌شدم سمت خونه عمه، تمام فکر و ذهنم پی این بود که من یه عمر عاشق این مرد بودم. مردی که با وجود تمام دبدبه و کبکبه‌ای که داشت و به قول خودش اهل سواد بود و امروزی همچین بی‌شباهت به جمیلی نبود که 4 کلاس بیشتر نداشت. جلوی چشم عمه و حاج موسی همایون کشون از پله‌ها بردم بالا و وقتی رسیدیم به اتاقی که بالا خونه درو با هرس به هم کوبید و ساک دستیمو پرت کرد کنج اتاق. بد کردی تهمینه. خیلی بد. غرورمو جلوی چشم این همه آدم زیر پاهات له کردی. من تا پای جون میخواستمت. سر زدم تو عسلی چشماش. غرور مهمتره یا اعتماد؟ چینی به ابروهام دادم و تلخ خندیدم و ادامه دادم. من پای این زندگی غرورمو دادم رفت همایون خان. دلم خوش بود به همین نیمچه اعتمادی که بهت داشتم. دلم خوش بود که وقتی قول میدی میتونم روش حساب کنم. دلم به مردونگیت خوش بود که با تمام مردای این خونه فرق داشت. من چی بگم که هم تن غرورم له شد، هم شیشه اعتمادم خورد شد. من چی بگم که یهو چشم وا کردم، دیدم اونی که بهش تکیه کردم خیلی وقت پشتمو خالی کرده و من ساده به خیالش تکیه کردم. از اون بغض لعنتی توی گلوم،
از سوزش چشمام و لرزش دستام متنفر بودم. از اینکه هنوزم وقتی نگاش می‌کردم حس خواستن ته قلبم غلیان می‌زد، نفرت داشتم. عشق حس عجیبیه. حس عجیب خواستن درست لحظه‌ای که تمام عقل و روحت پر از نفرته. نفرت از اعتمادی که به یه آدم اشتباهی شده و دیگه خبری ازش نیست. به هم نزدیک شد و چونمو تو دستش گرفت. واسه یه مرد غرورش از همه چیز مهمتره. بغضم که با فشار انگشتش روی چونم شکست، نتونستم در جواب حرفش بگم واسه یه زن اعتمادش از همه چیز مهمتره. یه زن میتونه سالیان سال کنار مردی زندگی کنه که هیچ عشقی بهش نداره، ولی در عوض قد چشماش بهش اعتماد داره. اعتماد که نباشه آدم میتونه دل بکنه از دلش. اشکمو با سرانگشت گرفت و تلخ خندید. میبخشمت، چون تو رو از غرورم بیشتر میخوام تهمینه. چشماش یه چیزی میگفت، زبونش یه چیز دیگه. من از ته نگاهش میخوندم چقدر از این کارم ناراحته، ولی دم نمیزنه که مواد از دستم بده. چطوری خانم جون تو راضی کردی جواهر رو بیرون نکنه؟ از لحن تلخ و گزندم اخماش در هم شد، ولی به روی خودش نیورد و ازم فاصله گرفت و همونطور که روی زمین میشست گفت کردم دیگه، چه فرقی واسه تو داره؟ با فاصله ازش روی زمین نشستم. واسه من فرق نداره، ولی فقط میخوام بدونی خوش ندارم آه کسی پشت سر زندگیم باشه. تا الان دل کسی رو نشکستم، این همه به در بسته خوردم. وای به روزی که آه دل شکسته ی کسی بخواد دامنمو بگیره. رو ترش کرد. تو بی خود گندش کردی تهمینه. اون دختر فقط میخواد یه سرپناه داشته باشه و شکمش سیر باشه. اون که دلش به من نیست که تو قصه‌ش رو میخوری آخه. ناامید نگاش کردم. بچه‌ش چی؟ نکنه میخوای اونم انکار کنی. نفسشو هرسی بیرون داد. اون از اولشم واسه همین اومد تو این خونه. پولشم پیش گرفت. ناباورانه نگاش کردم. طول کشید تا مغزم همین 4 کلمه رو هجی کنه و حذف کنه که چی شنیده. تو میدونستی همایون؟ پوزخندی زد. خودت هم میدونستی. تهمینه. تو فقط بی خود و بی جهت بهش دل بستی. اون روزا که مادرم نمیذاش بهت نزدیک بشه واسه همین بود که نمیخواست با هم صمیمی. عصبی پریدم میونه حرفش. چی داری میگی همایون؟ من چیو میدونستم؟ من جز این که دیدم حاجی به عموش پول داد از چیزی خبر نداشتم. اونم خیال کردم واسه رفو کردن نبود توه. ترسیده نگام کرد. انگار که بی هوا بند و آب داده باشه. اشکمو پس زدم. من دلم خوش بود تو از این ماجرا خبر نداری. دلم خوش بود عین این آدما خودخواه نیستی. من ابله خیال میکردم تو آدمی. همایون که خودشو کشون سمتم تا آرومم کنه فکرم پرکشی سمت تک تک روزای زندگیم که بهش اعتماد داشتم. روزی که خونه زرگل رو اسب سرش خرید تا به خیال من پناهگاه داشته باشیم واسه روزای سختمون. یه حس شومی به هم میگفت همایون اون روز دقیقاً به فکر این روزا بود که بتونه جواهر رو پس بفرسته تا راحت و بی دغدغه تو اون خونه زندگی کنه. شک بد دردیه. دقیقاً عین یه قده که ریشه میدونه تو تن احساس آدم. شک افتاد به جون احساسم تک تک لحظه های زندگیم با همایون اسیر ریشه های قدرش شد و نتونست جون سالم به در ببره. تمام شبایی که کنارم نشست و از مظلومیت جواهر نالید از جلوی چشمم رد شد. کی میگه عشق قوی ترین حس دنیاست؟ به خدا که شک از هر حسی قوی تره. یا شایدم اعتماد آدم که سلب بشه، شک اونقدری قد میکشه که سایه میندازه رو کل زندگی آدم و حتی یه روزنه کم جونم نمیمونه واسه تابش نور امید. همایون اون شب سعی کرد با ناز و نوازش خامم کنه، ولی انگار دیگه از خواب غفلت بیدار شده بودم که هرچی قربون صدقم میرفت باورم نمیشد. با وجود تمام عشقی که بهش داشتم سخت بود و سپینه کردن تیکه پاره های اعتماد چلتیکه شدم. من اون شب تنم رو سپردم به دستای همایون، اما قلب و روحم ازش فاصله گرفته بود و هر بار که با زمزمه های عاشقانش قلبم شروع میکرد به تون زدن، عقلم نهیب میزد که مبادا دوباره خام بشی. این مرد همون گرگ تو لباس بره است و تو نباید خام معصومیت ساختگی کلامش بشی. گاهی که با خودم خلوت میکنم و به اون روزا فکر میکنم، از خودم میپرسم اصلا ممکنه مرد جماعتم عاشق بشه؟ مگه میشه عاشق بود و اینجوری نقش بازی کرد؟ مگه نه اینکه عاشق واسه معشوقش دست و پا چلفتی ترین آدم دنیاست؟ چرا همایون اونقدر خوب واسم نقش بازی کرده بود؟ چرا یه بارم بهش شک نکردم؟ چرا وقتی اون همه دروغ به هم میبافت یه بارم مردمک چشماش دو نزد و دست و پاش نلرزید؟ یا که اصلا عشقی در کار نبوده، یا که کلاً جنس عاشقی کردن مرد جماعت با ماها فرق داره. شاید مرد که عاشق بشه اونقدر خوب نقاب مظلومیت به صورتش میزنه تا بتونه معشوقش رو حفظ کنه.
یا شایدم تمام این آسمون ریسمون بافتنای من همه از ناچاری دلم بود که نمیخواست باور کنه. از اون شبی که برگشتم به خونم و همایون بهم قول داد نذاره بلای سر جواهر بیاد 3 هفته میگذشت. روی قولش حساب چندانی باز نکردم. انگار مارگزیده‌ای بودم که حتی از ریسمون سیاه و سفیدم ترس داشت. آخر هفته جشن عروسی نسرین بود و من هیچ دل و دماغی واسش نداشتم. جواهر ساده و بیچاره بی خبر از همه جا ذوق برگشتن من به خونه رو داشت و عین پروانه دورم میچرخید. مادرم یه پیراهن حریر بلند برای جواهر دوخته بود و یه پیراهن کمرچیندار زرشکی هم واسه من. رابطم با عمه حسابی شکراب شده بود، در حدی که حتی منیشه وقت برگشته هم جرئت نداشت بهم نزدیک بشه و 4 کلمه با هم حرف بزنه. این میون همایون بود که سعی می‌کرد رابطه‌شو با جواهر بهتر از قبل جلوه بده و منو خام خودش کنه. رفتاری عجیب، سرد و ساختگی، جوری که گاهی حس می‌کردم حتی ناز و نوازشش نسبت به زمردم از روی اجبار و ناچاریه. یه شب مونده به جشن عروسی نسرین بود و جواهر حسابی تو هول و ولای جشن بود. موهای سرشو بیگودی پیچونده بودم و اون ذوق زده پیراهن حریرشو کف اتاق پهن کرده بود که مبادا ذره‌ای تا بخوره. میگم خانم جون، این بهتره یا این؟ همونجور که زمرد رو روی شونم تکون میدادم چشم دوختم به شال حریر مشکی و طلایی تو دستاش و خندیدم و گفتم خیلی خوشحالی یا؟ خجالت زده سر به زیر انداخت. آخه خانم جون، اولین بار اجازه دارم برم عروسی، اونم توی شهر. بغض گلومو به زور غور دادم و با سر به شال حریر طلایی اشاره کردم. اون خیلی خوب میشه. میپیچمش لای موهات، قشنگ میشه. همونجور که نگاهم به دستای جواهر بود که روی پیراهن حریرش بالا و پایین میشد، نگاهم گره خورد به گردنبند زمرد توی گردنش. هر چقدرم که میخواست تظاهر کنه که هیچ حسی به همایون نداره، واسم غیر قابل باور بود. و اون گردنبندی که یه لحظه هم ازش جدا نمیشد، مهر تصدیقی بود پای احساسم. روز جشن نسرین با صدای پچ‌پچ‌وار همایون از خواب بیدار شدم. دور و برم و گیج و گنگ نگاه کردم و چشمم که به جای خالی همایون افتاد، از رخت خواب دل کندم. صدا از پشت در درست از وسط پله ها می اومد. گوشمو چسبوندم به در چوبی اتاق. جواب اختر رو چی بدم؟ بهش قول دادم نذارم این دختر بیاد عروسی. مادر، یواش، اگه تخمینه بفهمه بلوا به پا میکنه. میگی چی کار کنم؟ منم این وسط شدم چوب 2 سر سوخته. نمیتونم به تخمینه چیزی بگم، نه شما کوتاه میای. چی رو کوتاه بیام؟ تو قول دادی تا قبل از عروسی نسرین شرش رو کم کنی. لبمو به دندون گرفتم و چشممو رو هم فشار دادم تا که صدایی ازم در نیاد. نشد مادر من. نمیبینی تخمینه حساس شده؟ گور بابای اختر و دخترش و زندگیش. مهم زنمه. نمیخوام وسط خال زنک بازی شما ببازمش. من این حرفا سرم نمیشه همایون. خودت باید جواب خانم جونو بدی. صدای پای عمه رو که شنیدم هول زده برگشتم تو رخت خوابم و پتو رو کشیدم روی سرم. همایون که برگشت و کنارم دراز کشید، حس کردم راه نفس کشیدم واسم بسته شده. اون روز به زور خودم رو کنترل کردم تا جشن نسرین بگذره و بی خود انگ حسادت به هم نبندن. جواهر پیراهن حریرش رو تنگ کرده بود و نصف صورتش رو با شال حریر واسش پوشونده بودم. عمه گهگداری از کنارم رد می شد و زخم زبونی نثارم می کرد. آخر شب وقت بردن عروس که شد، دیدم که خانم جون همایون رو کناری کشید و دم گوشش چیزی گفت. و وقتی بلافاصله همایون دست جواهر رو گرفت و از خونه برد بیرون، فهمیدم میخواد به بهونه ساختگی از دید خانواده داماد که دارن میان دنبال عروسشون مخفیش کنه. زمرد بغل عمه طلعت بود و نسرین بالای مجلس شونه به شونه مرد خوشقد و بالایی وایستاده بود. مادر داماد علنگوی پهن و درشتی رو تو دست راست نسرین کرد و چشمای اختر از ذوق برق زد. وقتی میونه هلهله و آواز مهمونا نسرین راهی خونه بخت شد، چشمم دنبال جواهر میونه جمعیت حاضر تو حیاط میچرخید. بی خیال مراسم بدرقه عروس شدم و راهمو کج کردم سمت خونه عمه. از سر و صدای جمعیت فاصله گرفته بودم و با اون کفشای پاشنه بلند از لابلای درخت قدم برمی داشتم که با صدای خانم جون سر جام میخکوب شدم. از این همایون آبی گرم نمیشه طلعت. خودت یه وسته‌ای بهش بچسبون و ردش کن بره. همین امشبم مردم کم پچ نمی کردن. تنم از حرص حرفای خانم جون میلرزید و قلبم تو سینم بیقراری میکرد. چشم خانم جون، خیالتون تخت. همین امروز و فردا یه عسری براش میارم و خلاص. شما حرص نخور، واسط خوب نیست. به دیوار پشت سرم چسبیدم که مبادا سایم بیفته تو مهمون خونه عمو منوچهر رو عمه متوجه حضورم بشه. عروس تو میخوای چی کار کنی؟ این دختره هم عین ننش چموشه و زبون نفهم.
نگرانم کار دست همایون بده. نترس خانم جون. این دفعه نمیذارم اصلا همایون چیزی بفهمه. خودم کارش رو یه سره میکنم. تهمینه که با من نمیتونه بجنگی که. اون زورش فقط به همایون میرسه. میخوای چی کار کنی طلعت؟ بازگند نزنی پسر رو از دست بدی یا؟ گوشامو تیز کردم تا بهتر بشنوم و بفهمم عمه چه خوابی واسه جواهر بیچاره دیده. خونه خلوت شده بود و صدای کلا هیاهوی مهمونا با رفتن عروس و داماد قطع شده بود. عمه صداشو آورد پایین‌تر تا کسی نفهمه چیا تو سرش میگذره. میخوام یه کاری کنم که خود تهمینه با دست خودش بیرونش کنه. اینجوری نه سیخ میسوزه نه کباب. یه جوگنگ ابروهامو تو هم گره زدم تا بفهمم منظورش چیه و چی کار میکنه. ذهنم اونقدری درگیر بود که مخم به جای قد نمیداد. بی‌حوصله راهمو کج کردم سمت خونه خودمون. همایون با عرقی روی پله ها نشسته بود و با دست سرشو ماساژ میداد. یه تای ابرومو دادم بالا. نگاش کردم و گفتم چی شده؟ چرا اینجا نشستی؟ خسته شدی؟ شوکه نگام کرد و همزمان جواهر در حالی که با همون پیراهن حریر یه لگن کوچیک زیر بغلش بود از راهروی پشت خونه بیرون اومد و تا نگاش به من افتاد خندید. خانم جون اومدین؟ پیراهن آقا موقع شام لکه شده بود. اومدیم من بشورمش. دلم به سادگیش سوخت و صورکی لبخند زدم. دست درد نکنه عزیزم. برو بندازش رو بند. جواهر که رفت پوزخند به لب سر زدم تو چشمای نگران همایون که پیراهنت لکه شده بود. چرا حس میکنم دیگه نمیشناسمت همایون؟ چرا داری میشی یه هیلنگی آقا؟ بین که چشم ازم برداره از جاش بلند شد و روبرون وایساد. تو هم داری میشی یکی لنگه گلبانو. نزار زندگیمون بشه عین اونا. تل خندیدم. به همین سودی یادت رفت واسه خاطر اینکه عین گلبانو بودم خاطر خواهم شدی؟ به هم نزدیکتر شد و پشت دستش رو روی گونم کشید. حتی شیرینیم که زیاد بشه دل آدمو میزنه. چه برسه به سرتق بودن. نگاهمو رو تک تک اعضای صورتش چرخوندم. با اخمایی در هم سر زده بود بهم و من تموم فکرم پی عمه و نقشه های شومش بود. اون شب همایون به حالت قهر اصلا رو برگردوند و خوابید. اونقدری ازش دلخور بودم که حتی فکر منت کشیم به سرم نزنه. صبح علت طلوع تا چشم باز کردم پا تند کردم سمت خونه آقام. نسیم بدون اینکه نگاهی بهم بندازه با سر به اتاق ته خونه اشاره کرد. مادرم عین همیشه پای بساط خیاطیش نشسته بود. کنارش نشستم. مامان گلبانو دستم به دامنت. این خانم جون انگار خیال نداره دست از سر من و زندگیم برداره. ترسیده نگام کرد و من بی معطلی ماجرای دیشب و واسش تعریف کردم. ناامید سر تکون داد. میدونستم تهش اینجوری میشه. این زن به این راحتی ها وا نمیده. چی کار کنم مامان گلبانو؟ به خدا چشمم از همشون ترسیده. نگرانم که نکنه بلایی سر دختر بیچاره بیارن. لب به دندون گرفت و چند لحظه‌ای فکر کرد. نمیدونم چی تو فکر طلعت میگذره. ولی با حساب حرفایی که شنیدی میشه حد زد قصد داره یه انگی به دختر بیچاره بزنه. تو فقط چشم و گوشتو باز کن و حواست باشه دم به تله ندی. چونم از بغض لرزید. خسته شدم مادر. تا کی باید با اینا اره بدم تیشه بگیرم؟ کی قرار دست از سرم بردارن؟ لبخند زد و رو ازم گرفت. نگاه تلخش انگار میخواست بهم بفهمونه که هیچ وقت از دست این جماعت خلاصی نداری. وقتی برگشتم خونه نه اثری از عمه بود نه منیشه. بی توجه به نبودنشون رفتم تو مطبخ کنار جواهر وایستادم. چطوری جواهر خانم؟ خوش گذشتی شب؟ لبخند شیرینی زد و قوری رو پر از آب جوش کرد. خیلی خانم جون. البته اگه اخم و تخم طلعت خانم و مادرش رو ندید بگیرم. اون روز یه فکری تو سرم افتاده بود که دل تو دلم نبود تا همایون برگرده و بتونم باهاش حرف بزنم. کل روز خودم رو سرگرم زمرد کردم و عمه و منیشه تمام مدت خونه عمو منوچهر بودن. سر شب وقتی همایون برگشت 3 تایی شام خوردیم و جواهر و زمرد که واسه خواب رفتن تو اتاقشون دست همایونو گرفتم و بردم تو اتاقه که بالا خونه. باید از در مهر و محبت وارد می شدم و تمام تلاشمو می کردم که از این خونه بریم. در رو با پام بستم و دستمو دور کمر شلقه کردم. دلم واسه تنگ شده بود همایون خان. متعجب نگام کرد. انگار که خیلی وقت بود همچین رفتاری از من ندیده بود. آفتاب از کدوم طرف در اومده تخمین بانو. خودمو نباختم و سرمو روی سینه‌اش گذاشتم. اینجوری نگو دیگه. به خدا اونقدر تو این خونه هر روز اتفاقی میفته آدم فرصت این کارا رو نداره. سکوت که کرد خیال کردم تیرم به هدف خورده و تونستم کمی ذهنشو درگیر کنم. دکمه های پیراهنشو دونه دونه باز کردم و سر زدم تو چشماش. هیچ میدونی چند وقته دلم میخواد این پیراهن قرمز رو تنم کنم و 2 تایی خلوت کنیم.
اما همش یه بلایی از آسمون نازل میشه. خندید و با دستاش صورتم قاب گرفت و لباش رو لبام فشار داد. توی اون مدت اونقدری بلا سرم اومده بود که با یه بوسه ساده خام نشم و یادم نره چی تو سرم میگذره. بعد از چند لحظه ازم فاصله گرفت و با چشمای خمار زل زد بهم. چی میشه همیشه همینجور بمونی تهمینه؟ همینقدر آروم و دلربا. به زور لبامو جمع کردم تا لبخندم نشه پوزخند و فکر تو سرم نیاد سر زبونم و بگم آروم و دلربا نه، آروم و مطیع. خلاف میلم پشت چشمی نازک کردم و با ناز روی رخت خوابان نشستم و پا روی پا انداختم تا برهنگی پاهام چشمای خمارشو خمارتر کنه. من از خودم همیشه همینطور باشم، ولی چه میشه کرد که آدم تو این خونه آسایش نداره؟ به خدا دلم میخواد همیشه این ریختی بگردم. بیقرار به هم نزدیک شد و روم خیمه زد و درست همون لحظه‌ای که دستش میرفت تا پیراهن کوتاهم از تنم بیرون کنه، صدای منیژه عین خروس میمحل از پشت در اتاق بلند شد. داداش بیداری؟ میشه بیای پایین، مادر کارت داره. لبامو به دندون گرفتم تا لبام کش نیاد و خنده نشینه روشون. انگار که اون شب خدا هم با هم یار بود که منیژه درست سره به زنگا سر رسید و شد شاهد رسیده از غیب. اخمامو در هم کردم و دستمو تحت سینه‌اش گذاشتم و به زور از زیر دستش رفتم بیرون. گفتم که همایون. کلاف دستی تو موهاش کشید و کفری داد زد. برو بگو خستم، فردا میام. تقیی به در زد. اما میگه کارش واجب خان داداش. با اخم نگاش کردم و همایون ناچار رخت و لباسشو تنش کرد و کلافه نگام کرد و من به حالت قهر رو ازش برگردوندم. وقتی رفت پیراهنمو با یه لباس معمولی عوض کردم و رخت خوابمونو انداختم. طولی نکشید که همایون با اخمای در هم برگشت و چشمش که به من افتاد گره ابروهاش کورتر شد. خیره نگام کرد. خوابیدی؟ پاشو یه نگاه بنداز ببین طلاهات هست یا نه. گیش نگاش کردم که پشت سر شمه وارد اتاق شد. چی شد همایون؟ بودن؟ همایون بدون اینکه جواب مادرش رو بده رو ترش کرد. تهمینه، مگه با تو نیستم؟ پاشو یه نگاه بنداز ببین طلاهات هست یا نه. اصلا بگو جاشون کجاست، خودم بگردم. اخمامو در هم کردم و پا شدم. چتون شده نصف شبی؟ جنی شدین انگار. همایون کلافه و سردرگم کنار صندوقچم نشست. مادرم میگه طلاهاش سر جاش نیست. انگار دزد زده به خونه، میخوام ببینم مال تو هم برده یا نه. بی اختیار نگاهم چرخید سمت تاقچه‌ای که آینه شمدونم روش بود و دیشب که از عروسی برگشتم طلاهامو روش گذاشتم. جای خالی طلاها عینه پتک چوبی تو سرم خورد و ترسیده نگاهی به عمه انداختم. نمیدونم تو نگاهش چی بود، ترس یا دلهوره، ولی هر چی که بود باعث شد بی هوا یاد حرفاش بیفتم و نقشه‌ای که به راه انداخته بود واسه دست به سر کردن جواهر. از حرص دندونامو رو هم فشار دادم و بی فکر لب زدم. قرض دادم به رفیقم. با این حرفم همایون دست از به هم ریختن صندوقچه کشید و عمه متعجب نگام کرد. چیو قرض دادی به رفیقت؟ مگه شهر هرته؟ آفتاب لگن نیست که بدی دست این و اون تا واسط پس بیارن. سر زدم تو چشمای سیاه ریزش. چیه عمه؟ چرا یه جوری حرف میزنی انگار که تو بهتر از من میدونی طلاهام کجاست؟ دست باچه ازم فاصله گرفت و برگشت سمت در اتاق. وا، یعنی چی این حرفا؟ کم موده دوستم بشم به زبون این دختره. والا فقط تو و جواهر خونه بودین، ما که اونور درگیر جشن بودیم. همایون پا در میونی کرد. خب مادر من، برو پایین یکم بیشتر بگرد، شاید یه جا گذاشتی که یادت نمیاد. اگه بازم نبود یه فکری واسش میکنم. اما از ترس نگاه خیرم زبون به دهن گرفت و رفت. همایون کلافه تو رخت خوابش نشست. به خدا که خسته شدم. کم آوردم دیگه تهمینه. هرسی کنارش نشستم. من چی بگم پس؟ نصف شبی شوهرمو از تو بغلم میکشن بیرون که دنبال دزد طلاهاشون بگردن که خودشون برداشتن. یه تای ابروشو بالا داد. یعنی چی این حرف؟ هرسی نگاش کردم. یعنی اینا همش نقشه خودشه. طلاهاشو قایم کرده که جواهر رو دزد کنه. اخماشو در هم کرد. چرت و پرت نگو تهمینه. کلافه ضربه‌ای به بازوش زدم. چشماتو باز کن همایون. کی قراره متوجه اینا بشی؟ به خداوندی خدا من دیگه نمیتونم. اگه یه خونه نگیری و از اینجا نبریم میزنم زیر همه چیز. رو ترش کرد. تهدیدم میکنی؟ نکنه خودتو همه اینا رو پشت هم چیدی که تهش به اینجا برسی؟ کور خوندی تهمینه. هیچ کسی از این خونه نمیره.